با شگفتی به طرف صدا برگشت. آن میخانه و کلوب محلی آبرومند بود، همچون کوپاکابانا نبود. در کوپاکابانا مردان می توانستند این گونه حرف بزنند و زنان هم می توانستند بدون اهمیت دادن به حرفهای آنها بروند. کنجکاوی زیاد مانع ناشنیده گرفتن آن جمله شد. ماریا مردی را دید که در حدود 30 سال داشت. شاید هم پسری 30 ساله. موهایش بلند بود. قلم موهای متعددی پراکنده در کنارش به چشم می‌خورد. تابلوی بزرگی در برابرش قرار داشت و مردی هم روی صندلی نشسته و لیوانی مشروب روی میز گذاشته بود. نوعی کوکتل. ماریا در هنگام ورود توجهی به آنها نکرده بود. لطفاً از اینجا نرو. میخوام پس از تمام کردن این تصویر تو رو نقاشی کنم. ماریا پاسخی داد که شاید لازم نبود. علاقه‌ای ندارم. چهره نورانی داری. لااقل اجازه بده طرحی از تو بکشم. طرح چیست؟ نور چیست؟ تصور کرد یک نقاشی از خودش توسط مردی که بسیار جدی به نظر می رسید کشیدند. اندیشید اگه اون نقاش مشهوری باشه آنگاه جاودانه میشم. نقاشی منو به عنوان یک الگو در پاریس یا سالوادور دوبایا به نمایش میگذارن. راستی اون مرد با اون همه بی‌نظمی اطرافش تو اون میخونه چی کار میکنه؟ تو میخونه‌ای به این گرونی؟ آیا همیشه به اینجا میاد؟ دختر مسئول پذیرش که انگار تفکرات ماریا را حدس میزد گفت این آقا هنرمند مشهوریه. حدس ماریا درست بود. کوشید بر خود مسلط شود و خونسرد باشد. دختر ادامه داد گاهی وقتا به اینجا میاد و همیشه مدلی رو با خودش میاره. میگه این محیط رو دوست داره و الهام میگیره. میخواد تابلوی بزرگی از مردم شهر به سفارش شهرداری بکشه. ماریا به مردی که مدل نقاشی بود نگاه کرد. مسئول پذیرش باز هم افکار او را حدس زد و گفت شیمیدانیه که به تازگی موفق به کشف یک پدیده انقلابی شده و جایزه نوبل رو برده. نقاش گفت کار من تا 5 دقیقه دیگه تموم میشه. هر چی میخوای سفارش بده و به حساب من بذار. ماریا که انگار هیپنوتیزم شده بود روی یک صندلی نشست و یک لیوان کوکتل سفارش داد. البته عادت به نوشیدن آن مشروب نداشت، ولی از ذهنش گذشت که از مرد برنده جایزه نوبل تقلید کند. به تلاش‌های نقاش خیره شد و در انتظار ماند. اندیشید من که در تابلو بزرگ مردم شهر نقشی ندارم. احتمالاً چیز دیگه‌ای در من دیده و به اون علاقه‌مند شده. ولی اون از قماش امثال من نیست. ماریا به یاد آورد که باید از دامهایی که قلبش رو به سوی عشق میکشاند داوطلبانه بگریزد. با این حال چند دقیقه منتظر ماندن چیزی رو تغییر نمیداد. تا آن لحظه هرگز به مدل نقاشی شدن فکر نکرده بود. با مشاهده سرعت و مهارت نقاش کنجکاو شد نگاهی به تابلوی نقاشی او بیاندازد. تابلو بزرگ بود و ماریا به دلیل قرار گرفتن در زاویه‌ای نه چندان مناسب نمی‌توانست جزئیات آن را ببیند. باز هم به افکارش ادامه داد. آن نقاش یک مرد بود، نه یک پسر. البته ماریا دلش می‌خواست این گونه نتیجه بگیرد، زیرا به خوبی می‌دانست سال خورده تر از نقاش است. به نظر نمی‌رسید آن مرد چنین پیشنهادی را تنها به خاطر گذراندن یک شب به او داده باشد.
5 دقیقه بعد کار نقاش همان گونه که قول داده بود به پایان رسید. ماریا همچنان به برزیل، آینده درخشان و عدم علاقه به آشنایی با افراد جدید که می توانستند مانع اجرای طرح‌هایش شوند می اندیشید. نقاش به شیمیدان که به نظر می رسید تازه از خواب بیدار شده است گفت: سپاسگزارم. حالا میتونید هر طور که مایل هستید بشینید. به طرف ماریا برگشت و بدون حاشیه رفتن گفت: همون گوشه بایست و راحت باش. نور عالیه. ماریا بدون مقاومت و با این اندیشه که سرنوشت همه چیز را از پیش تعیین کرده است، انگار آن مرد را مدتها قبل در رویاهایش دیده و می‌داند چه باید بکند، لیوان مشروب، کیف و کتاب اصول مزرعه‌داری را برداشت و به جایی رفت که نقاش اشاره کرده بود. میزی در کنار پنجره. نقاش نیز قلمموها، تابلوی بزرگ، ظرف‌های پر از رنگ‌های گوناگون و پاکت سیگارش را جلوتر آورد. زانو زد و گفت: همین وضعیت رو حفظ کن. کار مشکلیه. زندگی من همواره پر از جنب و جوش و حرکت بوده. به نظر ماریا جمله‌ای که بر زبان آورد بسیار زیبا و مهم بود. ولی نقاش کمترین اهمیتی به آن نداد. دخترک کوشید حالت طبیعی به خود بگیرد و برای اینکه از نگاه مرد بگریزد به بیرون پنجره و به تابلو اشاره کرد و گفت: راه سانتیاگو چیه؟ مسیری برای پیاده رویه. در قرون وسطا افرادی که از سراسر اروپا به اینجا می اومدن به منظور رفتن به یکی از شهرهای اسپانیا به نام سانتیاگو از این مسیر عبور می کردن. نقاش قلمموها را برداشت. ماریا نمی دانست اقدام بعدی او چیست. پرسید: یعنی اگه از این مسیر برم به اسپانیا می رسم؟ بله، ولی در مدت 2 یا 3 ماه. ممکنه لطفاً ساکت باشی؟ بیشتر از 10 دقیقه طول نمی کشه. اون پاکت رو از روی میز بردار. ماریا با لحنی خشن در برابر فرمان ریاست مآبانی نقاش، در حالی که می‌خواست به او بفهماند با زنی مؤدب و با سواد روبروست که همواره به کتابخانه می‌رود نه به مغازه‌ها، پاسخ داد: کتابه. نقاش جلو آمد و بدون تشریفات کتاب را از روی میز برداشت و به زمین گذاشت. ماریا نتوانسته بود او را تحت تأثیر قرار دهد. تصمیم گرفت چنین تلاشی نکند، زیرا در خارج از ساعات کاری خود به سر می برد و می خواست ترفندهای فریبندگی را به آینده موکول کند. آن هم برای مردانی که پول زیادی می پردازند. چرا با آن نقاش ارتباط برقرار کند که شاید حتی پولی برای دعوت کردن او به قهوه نداشته باشد؟ اصلاً مرد 30 ساله نباید موهای بلند داشته باشد. مضحک می شود. چرا تصور می کرد نقاش پول ندارد؟ دختر مسئول پذیرش گفته بود که مردی مشهور است. شاید هم گفته بود که مرد شیمیدان مشهور است. به لباسهای نقاش چشم دوخت. چیزی از آن فهمیده نمی شد. زندگی به او یاد داده بود که مردان دارای لباسهای نامرتب و زشت معمولاً پول بیشتری نسبت به کسانی دارند که کت و شلوار می پوشند. مرد نقاش کت و شلوار نپوشیده بود. چرا به این مرد فکر می کنم؟ تابلو مورد علاقه منه، نه اون. صرف 10 دقیقه وقت بهای گزافی برای جاودانه شدن در یک نقاشی نبود. تصویرش در کنار شمیدان برنده جایزه نوبل کشیده می شد. پرسید که آیا باید پولی بپردازد؟
سرتو به سمت پنجره برگردون. ماریا اطاعت کرد. کاری که هرگز نکرده بود. به بیرون و به تابلو کنار جاده نگریست. آن مسیر قرون متمادی در آنجا واقع شده و تا دوران پیشرفت اجتماعی دنیا مورد استفاده بوده است. شاید آن تابلو نشانه سرنوشت باشد وگرنه می توانست در موزه‌ای نگهداری شود. نقاش طراحی می کرد و ماریا به تدریج نشاط اولیه خود را از دست می داد و احساس پوچی می کرد. در هنگام ورود به میخانه زنی سرشار از اعتماد به نفس و قادر به تصمیم گیری برای رها کردن کاری بود که پول زیادی برایش به ارمغان می آورد. می خواست به چالشی بپردازد که انتهایش مدیریت مزرعه‌ای در برزیل بود. ولی انگار ناگهان احساس عدم امنیت بازگشته و او را تحت تاثیر قرار داده بود. با اندکی تفکر دلیل ناراحتی خود را کشف کرد. در طول چند ماه گذشته نخستین بار بود که کسی او را به عنوان کالا نمی نگریست و حتی به او به عنوان یک زن نگاه نمی کرد. بلکه نگاهش به گونه‌ای بود که نمی توانست آن را درک کند. اندیشید انگار روح، وحشت، ظرافت و ناتوانی منو برای مبارزه با دنیایی که وانمود میکنم بر اون تسلط دارم ولی در واقع حتی اونو نمیشناسم به وضوح میبینه. به تفکر ادامه نداد و گفت دلم میخواست. لطفاً حرف نزن. من به نور تو نگاه میکنم. تا آن لحظه کسی چنین جمله‌ای به او نگفته بود. آنچه پیش از آن از دیگران شنیده بود ارزش زیادی نداشت. به زیبایی غریب اهالی مناطق گرمسیری نگاه میکنم. میبینم که میخوای از این کار دست برداری. اجازه بده آپارتمانی برات اجاره کنم. همه این حرفا رو شنیده بود ولی نور تو چه معنایی داشت؟ شاید منظور او عصر هنگام بود. مرد که متوجه شد ماریا چیزی نفهمیده افسود نور شخصی تو. نور شخصی؟ خب طبیعی بود. مرد نقاش 30 ساله تجربه کافی از زندگی نداشت. همه میدونن که زنها بسیار سریعتر از مردان به پختگی میرسن. هرچند ماریا شبها بیدار نمیماند تا چالش‌های فلسفی را مطالعه بکند ولی لااقل یک چیز را به خوبی میدانست. آنچه را که نقاش نور میدانست و خودش آن را درخشش ویژه تفسیر میکرد نداشت. هیچ مزیتی نسبت به دیگران نداشت و مثل دیگران بود. از تنهایی رنج می‌برد. می‌کوشید همه کارهایش را توجیه کند. هنگامی که ضعیف بود وانمود می‌کرد قوی است و زمانی که قوی بود تظاهر می‌کرد که ضعیف است. می‌کوشید بر هوس‌هایش مسلط شود. چون این فردی هیچ درخشش ویژه‌ای ندارد. شاید نقاش از آن روش برای ثابت نگه داشتن مدل‌هایش همیشه استفاده می‌کرد. شاید می‌خواست آنها متوجه نشوند که نقش احمقانه‌ای را بر عهده دارند. به جای نور شخصی می‌توانست عبارت بهتری را انتخاب کند. مثلا نیمرخ زیبایی داری. نور چگونه وارد خانه‌ای می‌شود؟ در صورتی که پنجره‌ها باز باشند. نور چگونه وارد یک شخص می‌شود؟ اگر دریچه عشق باز باشد. ولی دریچه عشق ماریا باز نبود. شاید آن مرد نقاش بدی بود و هیچ چیزی نمی‌فهمید. مرد گفت تموم شد. آنگاه وسایلش را برداشت. ماریا حرکت نکرد. می‌خواست از نقاش تقاضا کند اجازه دهد تابلو را ببیند. ولی اندیشید شاید تقاضای مؤدبانه‌ای نباشد و به بی‌اعتمادی نسبت به کار یک هنرمند تعبیر شود.
کنجکاوی باز هم دخالت کرد و صدای بلندش ماریا را وادار ساخت علیرغم میل باطنی تقاضا کند. نقاش پذیرفت. تنها صورت ماریا را نقاشی کرده بود. چه شباهت غریبی داشت. پر از نور بود. نوری که ماریا نمی توانست انعکاس آن را در آینه ببیند. اسم من رالفه. رالف هارت. میتونی به حساب من یه لیوان دیگه مشروب بنوشی؟ نه، سپاسگزارم. ظاهراً زمان ادامه یافتن ملاقات فرا رسیده بود و مرد میکوشید زن را فریب بدهد. لطفاً 2 لیوان مشروب دیگه. باز هم ظاهراً بدون اعتنا به خواسته ماریا سفارش داد. چه کاری باید بکند؟ مطالعه کتابی کسل کننده در مورد اصول مزرعه‌داری؟ قدم زدن در ساحل که بارها این کار رو کرده بود؟ یا حرف زدن با کسی که نور در چهرش میدید؟ با کسی که ناشناخته بود؟ اون هم درست در زمانی که پایان کار داشت مشخص میشد. خب چه کارا میکنی؟ همین سوالی که نمیخواست بشنود. در بسیاری از ملاقاتهایش از شنیدن و پاسخ دادن به اون طفره رفته بود. نمیدانست اگر کسی به هر دلیلی به اون نزدیک شود و چنین سوالی بپرسد، اتفاقی که به ندرت در سوئیس میافتاد، زیرا طبیعت مردمان آن مرموز بود، چه پاسخی باید بدهد؟ توی کلوپ شبانه کار میکنم. راحت شد. انگار باری با وزن زیاد رو از روی دوشهایش برداشته بودند. خوشحال بود که چیزهای زیادی در سوئیس یاد گرفته است. پرسشهایش: کردها از کجا میان؟ راه سانتیاگو یعنی چی؟ و پاسخهایش: توی یه کلوب کار میکنم. بدون اینکه به برداشت شنونده توجهی داشته باشد. انگار قبلا تو رو دیدم. ماریا احساس کرد که نقاش قصد دارد فراتر از حد معمول برود. با این حال متوجه شد که صاحب پیروزی کوچکی شده است. نقاشی که تا دقایقی پیش دستور میداد چه کارهایی انجام بدهد، همانند مردان دیگر شده بود و در برابر زنی ناشناخته احساس عدم اعتماد به نفس داشت. این کتاب‌ها چیه؟ ماریا کتاب‌ها را به او نشان داد. اصول و اداره مزرعه‌داری. مرد به نظر می رسید که بیشتر از قبل متزلزل و ناامن شده است. آیا شما یک کارگر جنسی هستید؟ کارت‌هایش را نشان داده بود. آیا او مانند یک فاحشه لباس پوشیده است؟ در هر صورت او نیاز به زمان بیشتری داشت خودش رو تماشا می کرد. بازی جالبی به نظر می رسید و ماریا چیزی برای از دست دادن نداشت. چرا همه مردا فقط به این چیزا فکر می کنن؟ کتاب ها رو گرفت و دوباره داخل کیف گذاشت. مرد گفت: سکس و اصول مزرعه‌داری؟ هر دو خیلی کسل کننده هستن. چی؟ ناگهان نوبت او رسید که احساس بکنه در جای خودش قرار گرفته. ماریا عصبانی شد و میخواست اعتراض کند. چگونه آن مرد به خودش جرأت میداد که در مورد کارهای او قضاوت کند و از حرفه او بد بگوید؟ او هنوز نمیدانست که دقیقاً چه کار کرده است. با این حال فقط سعی میکرد که یک حدس بزند.
نمی توانست از دادن پاسخ دندان شکن خودداری کند. ولی من تصور می کنم هیچ کاری بیشتر از نقاشی کردن کسل کننده نیست. هنری که همیشه ایستا و ثابت میمونه. تصویری که هرگز به اصالت مدل خودش نیست. چیزی مرده که کسی بهش علاقه‌ای نداره. همه هنرمندا و ادیبا پیشرفت کردن ولی نقاشا مثل دیگران متحول نشدن. راستی خوان میرو رو میشناسی؟ منم نمیشناسم. فقط اسمش رو از یه مرد عرب توی رستوران شنیدم و هیچ تأثیری هم توی زندگی من نذاشت. ماریا نمیدانست تا چه حد پیش رفته است. مشروب رو آوردن و گفتگو قطع شد. مدت کوتاهی هر دو ساکت ماندند. ماریا اندیشید که زمان رفتن فرا رسیده است. شاید رالف نیز در همین اندیشه بود. ولی هنوز 2 لیوان مشروب را ننوشیده بودند و این می توانست بهانه‌ای برای ماندن باشد. چرا کتاب در مورد اصول مزرعه‌داری خریدی؟ منظورت چیه؟ من هم به روی دوبرنه اومدم. بعد از اینکه گفتی توی کلاب شبانه کار میکنی به یاد آوردم که تو رو دیدم. تو همون کلاب گران قیمت. با این حال وقتی که داشتم تصویر تو رو میکشیدم متوجه نشدم چون نور تو خیلی قوی بود. ماریا احساس کرد زمین زیر پایش میلرزد. برای نخستین بار از کاری که انجام میداد شرمنده شد. با اینکه کار میکرد تا خود و خانواده‌اش زندگی مناسبی داشته باشند ولی نمیتوانست از خود دفاع کند. با این حال ناگهان فکری از ذهنش گذشت. نقاش باید شرمنده شود. آن مرد چرا به روی دوبر نمی رود؟ پس بدون ملاحظه حمله را شروع کرد. گوش کن رالف، من هرچند برزیلیم ولی از 9 ماه پیش توی سوئیس زندگی می کنم و میدونم اهالی این کشور تا اندازه‌ای گوشگیر و مرموزن. البته دلیل اون زندگی کردن توی کشور کوچیکه و همه همدیگر رو میشناسن. حرفایی که میزنی بی‌پایه و اساسه، خیلی هم نامطلوبه. ولی اگه قصد تحقیر کردن منو داری باید بهت بگم که داری وقتتو تلف میکنی. برای این نوشیدنی منزجر کننده و ارزونت متشکرم، اما تا آخرین قطره اونو می نوشم. بعدش هم یه سیگار میکشم و بالاخره بلند میشم و میرم. اما اگه تو بخوای میتونی همین الان اینجا رو ترک کنی. چون برای نقاشای معروف نشستم با یه فاحشه بر سر یه میز کار مناسبی نیست. میبینی؟ من همینم. یه فاحشه. من از سر تا پا یه فاحشه هستم و برام مهم نیستش که چه کسی اینو میدونه. این یکی از مزیت‌ها و فضیلت‌های بزرگ منه. من نه خودم رو فریب میدم نه تو رو. چون برام تا اون حد ارزش نداری که حتی بهت بخوام دروغ بگم. فکر میکنی تفاوتی میکنه برام که اگه اون شیمیدان برنده جایزه نوبل که اون طرف رستوران نشسته بدون من کیم؟ ماریا به تدریج صدایش را بالاتر برد. یک فاحشه. دیگه چی؟ ولی احساس خوشحالی میکنم چون 90 روز دیگه از این کشور میرم با پول خیلی زیاد، بسیار عاقل‌تر و داناتر از قبل، با توانایی انتخاب مشروب خوب، با یک کیف پر از عکس که از برفا گرفتم و همینطور با درک طبیعت و ذات واقعی مردا. دختر مسئول پذیرش در حالی که وحشت زده می نمود به دقت گوش می داد. ولی به نظر می رسید که شیمیدان توجهی به آنها ندارد.
ماریا با توجه به اینکه به زودی دوباره تبدیل به زنی روستایی میشد و به دلیل نوشیدن مشروب و شادی فراوان حاصل از قدرت و آزادی بیان افزود: خب فهمیدی رالف هارت؟ من از بالا تا پایین و از سر تا پا فاحشه هستم و این مزیت من به حساب میاد. مرد چیزی نگفت، حتی حرکتی هم نکرد. ماریا احساس کرد که اعتماد به نفسش برگشته است و ادامه داد: و شما آقا، نقاشی هستی که مدل‌هات رو درک نمی‌کنی. شاید شمیدان برنده جایزه نوبل که اون گوشه نشسته یا خوابیده، شاید هم از دنیا رفته کارگر راه آهن باشه. شاید سایر افراد حاضر در تابلوی بزرگ نقاشی تو اونچه که تو تصور می‌کنی نباشن. در غیر این صورت هرگز نمیتونستی ادعا کنی نور رو تو چهره زنی میبینی که پس از نقاشی صورتش فهمیدی چیزی جز یک فاحشه نیست. کلمات انتهای جمله رو شمرده و با صدای بلند تلفظ کرد. شمیدان از خواب پرید و پیشخدمت صورت حساب رو آورد. رالف صورت حساب رو نپذیرفت. با لحنی آرام گفت: حرفای من به فاحشه بودن تو ربطی نداره. به زنی مربوط میشه که وجود داره. تو دارای نور هستی. نوری که شاید از قدرت ارادت ناشی میشه. اراده‌ای که میتونه چیزهای مهم رو به خاطر چیزهای مهمتر قربونی کنه. چشم. این نور توی چشمهای تو خودش رو نشون میده و ظاهر میشه. ماریا احساس کرد که خلع سلاح شده است. نتوانسته بود نقاش را تحت تاثیر قرار دهد. در عین حال طبق عهدی که با خود بسته بود حق نداشت به احساسات خود درباره مردان توجه کند و اهمیت بدهد. مرد ادامه داد: این کوکتل رو میبینی؟ تو فقط مایه مشروب رو تو اون مشاهده میکنی، در حالی که من چون نیاز دارم توی کاری که انجام میدم به دقت وارد بشم، حتی گیاهی رو که این مشروب ازش ساخته شده به خوبی میبینم. حتی طوفان‌هایی که بر این گیاه‌ها وزیده، دست‌هایی که این دانه‌ها رو برداشته، کشتی حامل اون گیاهو که از قاره دیگه‌ای به اینجا اومده، رایحه و بوها و رنگ‌هایی که گیاه قبل از قرار گرفتن توی الکل داشته رو مشاهده می‌کنم. اگه قرار باشه روزی این مشروب رو نقاشی کنم، همه این صحنه‌ها رو به تصویر می‌کشم. در حالی که بیننده در هنگام نگریستن به تابلو فقط همون کوکتل رو می‌بینه. تو زمانی که کوچه رو نگاه کردی و اندیشیدی، من فهمیدم به چی فکر می‌کنی. به راه سانتیاگو. در اون لحظه من دوران کودکی، رویاهای هدر رفته، رویاهای آینده و حتی اراده تو رو که بیشتر از هر چیز دیگه‌ای میتونست منو گمراه کنه نقاشی میکردم. زمانی که تابلو رو نگاه کردی، ماریا تسلیم شده بود و احساس میکرد بیشتر از آن مقاومت فایده‌ای ندارد. گفت: من نور رو دیدم، در حالی که در تابلو زنی شبیه به تو نقاشی شده. دوباره سکوت سنگین حکم فرما شد. ماریا به ساعت نگریست. باید برم. حتی اکثر تا چند دقیقه دیگه. راستی چرا گفتی سکس کسل کننده است؟ حتما خودت بهتر از من میدونی. من نمیدونم. چون شغل من اینه. من هر روز همین کار رو انجام میدم. ولی تو یه جوان 30 ساله‌ای و 29 و جوان، جذاب، مشهور که باید به نیازهای طبیعی خودت توجه کنی و
به نظر من نیازی به رفتن به روی دوورنه نداری. بله، نیازهای طبیعی. خب من رفتم و انجامش دادم. چند بار با همکارای تو به رخت خواب رفتم. ولی دلیل اون اشکال تو پیدا کردن دخترای دیگه نیست. من با خودم مشکل دارم. مشکل از منه. ماریا اندکی دچار تردید شد و وحشت کرد. دیگر لازم بود برود. مرد ادامه داد: در واقع همون چند بار آخرین تلاش من بود و الان دیگه نمیرم. رالف شروع به جمع‌آوری وسایل خود از روی زمین کرد و گفت: من دیگه تسلیم شدم. مشکل جسمی داری؟ نه، مشکل جسمی ندارم. فقط علاقه‌ای ندارم. چنین چیزی از نظر ماریا امکان پذیر نبود. خب صورت حساب رو پرداخت کن تا با هم بریم بیرون و قدم بزنیم. فکر میکنم افراد زیادی چنین حسی رو دارن، ولی کسی جرأت اظهار کردن اونها رو نداره. خیلی خوبه که با کسی اینقدر صادق صحبت کنیم. آنها در امتداد جاده سانتیاگو حرکت کردند. ابتدا سربالایی و سپس سراشیبی که به سوی یک رودخانه می رفت. از دریاچه می گذشت، به کوه ها می رسید و سرانجام به اسپانیا ختم می شد. از کنار عده‌ای گذشتند که از تفریح باز می گشتند. مادرانی با کودکان دارای اسباب بازی، گردشگرانی که از دریاچه عکس می گرفتند، زنان مسلمان با روسری، پسران و دختران در حال دویدن. انگار همه به دنبال آن شهر افسانه‌ای می گشتند. سانتیاگو د کمپوستلا. شاید هم چنین شهری هرگز وجود خارجی نداشته است. شاید افسانه‌ای بوده که برای سرگرمی مردم ساخته شده است تا آن را باور کنند و به زندگی خود معنا ببخشند. مردی با موهای بلند، یک کوله پشتی سنگین پر از قلممو و وسایل نقاشی، یک تابلوی نقاشی بزرگ در دست و دختری با کیف و کتابی در مورد اصول مزرعه‌داری در آن مسیر به پیش می رفتند. از ذهن هیچ کدام از آن دو نفر نمی گذشت که بپرسند چرا با هم راه می روند. به نظر آنها این طبیعی ترین کار دنیا بود. نقاش همه چیز را درباره ماریا می دانست، ولی دخترک چیزی در مورد مرد نمی دانست. به همین دلیل تصمیم گرفت سوالات بیشتری بپرسد. ابتدا نقاش با شرمندگی و خجالت پاسخ می داد، ولی ماریا به خوبی می دانست چگونه از مردان حرف بکشد. سرانجام مرد به سخن درآمد و گفت که تا آن لحظه 2 بار ازدواج کرده. رکوردی برای 29 سالگی. خیلی به سفر رفته بود. پادشاهان زیادی را دیده و با هنرپیشگان مشهوری دیدار کرده بود. در جشن‌هایی فراموش نشدنی شرکت داشته. در ژنو به دنیا آمده بود و در شهرهایی همچون مادرید، آمستردام، نیویورک و پاریس در جنوب فرانسه تدریس کرده بود. این آخری هرگز در زمره شهرهای توریستی نبوده است، ولی به دلیل قرار گرفتن در دامنه کوهها و قلب گرم و مهربان ساکنانش نقاش را شیفته می کرد. مرد توضیح داد که در 20 سالگی استعداد ذاتی خود را کشف کرد. بازرگانی مشهور که برای غذا خوردن به رستوران ژاپنی رفته بود، با مشاهده کارهای او حاضر شد پول زیادی به جوان بپردازد. نقاش اعتراف کرد به دلیل جوانی و داشتن بدن تندرست هر کاری توانسته انجام داده
هر کس را خواسته در اختیار داشته. همه چیز را تجربه کرده و علیرغم دارا بودن پول، شهرت، زن و توانایی مسافرت، مرد خوشبختی نیست و فقط یک چیز او را شاد می کند: کار. ماریا پرسید: زنها تو را آزرده خاطر و اذیت می کنند؟ می دانست پرسشی احمقانه است. نه، اونا هرگز منو رنج ندادن. من در هر دوتا ازدواجم خوشحال بودم. به من خیانت شد و من هم خیانت کردم. درست مثل همه زوجهای معمولی. ولی بعد از مدتی احساس کردم دیگه از سکس لذت نمیبرم. به عشق ورزیدن ادامه میدادم در حالی که فقدان یک همصحبت رو به خوبی احساس میکردم. ولی سکس... راستی چرا درباره سکس حرف میزنی؟ چون همونطور که خودت گفتی من یه فاحشم. زندگی من واقعا جالب نیست. من هنرمندیم که توی سنین جوانی موفقیت‌های زیادی به دست آوردم. چیزی که خیلی نادره و حتی توی دنیای نقاشی نادر و عجیب تره. الان میتونم هر چیزی رو نقاشی کنم و ارزش اون خیلی بالا خواهد بود که البته منتقدان رو خشمگین و عصبانی میکنه، چون اونا فکر میکنن تنها کسایی هستن که از هنر چیزی میدونن. بقیه مردم فکر میکنن که من همه پاسخها و جوابها رو دارم و البته هرچی کمتر بگم اونها فکر میکنن که من باهوشترم. رالف همچنان در مورد زندگی خود صحبت میکرد که چگونه هر هفته او را به جایی در جهان دعوت میکردند. او یک کارگزار و نماینده داشت که در بارسلونا زندگی میکرد. آیا ماریا میدونست بارسلونا کجاست؟ بله، میدانست. در اسپانیا بود. این نماینده و کارگزار با همه چیز در مورد پول، دعوتنامه ها و نمایشگاه ها سر و کار داشت، اما هرگز اونو برای انجام کاری که نمیخواست انجام دهد تحت فشار قرار نمیداد. مخصوصاً حالا که پس از سالها کار تقاضای ثابتی برای نقاشی های او وجود داشت. آیا به نظر شما داستان من جالبه؟ او پرسید و صدایش نشان از احساس ناامنی داشت. ماریا جواب داد: مطمئناً یه مورد غیر عادیه. آدمای زیادی دوست دارن که جای تو باشن. رالف دلش میخواست در مورد ماریا چیزهای بیشتری بداند. ماریا جواب داد: خب من 3 نفرم. واقعاً بستگی به این داره که با چه کسی هستم و چه کسایی به جستجوی من میان. دخترک ساده و بیگناهی وجود داره که با تحسین به مردها خیره میشه و وانمود میکنه که تحت تاثیر داستانهای قدرت و شکوه اونها قرار گرفته. دومیش زنی مهاجمه که به افراد ناامن حمله میکنه و با این کار کنترل اوضاع رو به دست میگیره و با این واکنش و با تسلط بر وضعیت موجب آرامش اونها میشه. در این صورت دیگه نیازی نیست نگران چیزی باشن. و سومیش هم یه مادر مهربون که وظیفه مراقبت از کسایی رو به عهده داره که نیاز به اندرز و نصیحت دارن. اون به ماجراهایی گوش میده که باید هر چه زودتر اونها رو به فراموشی بسپره. خب حالا تو کدومو میخوای بشناسی؟ خودتو. ماریا همه چیز را به او گفت، زیرا نیاز داشت. از زمانی که برزیل را ترک کرده بود، اولین بار بود که این کار را انجام میداد. او متوجه شد که علیرغم شغل تا حدی نامتعارفش
به غیر از آن هفته اول در ریو و اولین ماه اقامتش در سوئیس، هیچ چیز هیجان انگیزی اتفاق نیفتاده است. در غیر این صورت خانه، کار، خانه، محل کار و هیچ چیز دیگری نبود. وقتی صحبتش تمام شد، در بار دیگری نشسته بودند. این بار در آن سوی شهر، دور از جاده سانتیاگو، و هر کدام به این فکر می کردند که سرنوشت چه چیزی را برای دیگری در نظر گرفته است. چیزی شده؟ مشکلی داری؟ چطوری خداحافظی کنیم؟ بله، آن بعد از ظهر مثل بقیه نبوده است. او احساس تنش و اضطراب می کرد، زیرا دری را باز کرده بود که نمی دانست چگونه آن را ببندد. کی میتونم این نقاشی رو کاملش رو ببینم؟ رالف کارت نماینده خود در بارسلونا را به او داد. حدود 6 ماه دیگه بهش زنگ بزن. البته اگه هنوز از اروپا نرفته باشی. این تابلو با نام چهره ژنو، مردم مشهور و گمنام، اولین بار توی یک گالری در برلین به نمایش در میاد و بعدش به دور اروپا میره. ماریا به یاد تقویم افتاد. 90 روز باقی مانده را به خاطر آورد که نشان میداد هر رابطه یا هر پیوندی میتواند خطرناک باشد. ماریا با خودش اندیشید: چه چیزی توی زندگی مهمتره؟ زندگی کردن یا تظاهر به زندگی؟ آیا باید ریسک کنم و بگم که این دوست داشتنی ترین بعد از ظهری بوده که توی تمام مدتی که اینجا بودم داشتم؟ آیا باید ازش تشکر کنم که بدون انتقاد و بدون نظر به حرف من گوش میده؟ یا زنی با اراده خودمو نشون بدم که نور داره و بدون هیچ حرفی اونو ترک کنم؟ در حالی که آنها در امتداد جاده سانتیاگو قدم می‌زدند و در حالی که او به صحبت‌های خود در مورد زندگیش گوش می‌داد، زنی شاد بود. او می‌تواند خود را به این قانع کند. به اندازه کافی هدیه زندگی بود. رالف هارت گفت: من میام و تو رو میبینم. نه، نکن. من به زودی به برزیل برمیگردم. ما دیگه چیزی برای دادن به یکدیگه نداریم. من میام و تو رو به عنوان یه مشتری میبینم. با این کارت منو تحقیر میکنی. من میام و تو رو میبینم تا بتونی منو نجات بدی. مرد در ابتدا در مورد بی‌علاقگی خود به سکس توضیح داده بود. ماریا هم میخواست بگوید دقیقاً همان احساس را دارد، ولی بر خود مسلط شد و جلوی خودش را گرفت. او بارها نگفته بود و الان هم بهتر بود که چیزی نگوید. چقدر رقت انگیز است. او دوباره با همان پسر کوچولو بود. فقط او حالا از او مداد نمیخواست، بلکه در جستجوی کمک است و میخواهد نجات پیدا بکند. ماریا به گذشته خود نگاه کرد و برای اولین بار خود را بخشید. تقصیر او نبود، بلکه تقصیر آن پسر کوچک ناامن بود که پس از اولین تلاشش تسلیم شده بود. آنها بچه بودند و بچه ها هم همین طور هستند. نه او و نه پسر در اشتباه نبودند و این به او احساس آرامش زیادی میداد و باعث میشد احساس بهتری داشته باشد. وضعیت در آن لحظات با گذشته تفاوت داشت.
هیچ دلیلی نمیتوانست مناسب باشد. به برزیل برمیگردم. توی یک کلوب کار میکنم. فرصتی برای شناختن یکدیگه نداریم. از سکس لذت نمیبرم. نمیخوام چیزی هم در مورد عشق بشنفم. باید اصول مزرعه داری رو یاد بگیرم. من از نقاشی چیزی سر در نمیارم. دنیای ما با هم متفاوته. ما تو جهانهای مختلف زندگی میکنیم. زندگی ماریا را به چالش فرا می‌خواند. او دیگر آن دختر کوچک نبود. مجبور بود انتخاب کند. او ترجیح داد چیزی نگوید. طبق عادت آنجا دستش را فشرد و به خانه برگشت. اگر او همان مردی بود که او می‌خواست، از سکوت او نمی‌ترسید. از دفتر خاطرات ماریا همان روز. امروز در حالی که با نقاش، همون مردی که همراه من بود، توی ساحل واقع در دریاچه راه سانتیاگو قدم می زدم، یه سنگ کوچیکی رو به آب انداخت. تو جای فرود اومدن سنگ حلقه های کوچیکی پدید اومد که هر لحظه بزرگتر و بزرگتر شد و دامنه اون به اردکی رسید که بر حسب اتفاق اونجا داشت شنا می کرد. پرنده شناگر در عوض ترسیدن از دامنه موج تصمیم گرفت با اون بازی کنه. چند ساعت قبل از این اتفاق من به طور اتفاقی و شانسی به یه کلوب وارد شدم و در هنگام خروج یه صدایی شنیدم. انگار خدا یه سنگی اونجا انداخته بود. امواج قدرتمند اون من و مردیو که توی گوشه‌ای در حال کشیدن تابلوی نقاشی بود لمس کردند. اون لرزش امواج رو احساس کرد و من هم همونطور. و حالا نقاش به خوبی میدونه چه موقعی باید یه مدل پیدا بکنه. نوازنده به خوبی میدونه که چه موقعی سازیو که میزنه کوک بکنه. من به خوبی میدونم برخی از جملات نوشته شده توسط خودم در واقع توسط زنی نوشته شده که سرشار از نوره. میگن اون زن منم، ولی من قبول ندارم. میتونم به همین ترتیب ادامه بدم و در عین حال میتونم همچون اردک شناور روی دریاچه با موجی که ناگهان رسید و آب رو متلاطم کرد بازی کنم و سرگرم و شاد بشم. من برای این سنگ یه اسم گذاشتم: عشق شدید. این اسم زیبایی یک ملاقات غیر منتظره بین دوتا آدم رو توصیف میکنه. ولی همه چیز به اینجا ختم نمیشه. اشتیاق انجام دادن کاری سرشار از اخلاص رو برمیانگیزه. در واقع میتونه رویاها رو به واقعیت تبدیل کنه. عشق با نشانه هایی که میده سرنوشت ما رو تعیین میکنه. به من همچنین نشانه هایی داده. دلم میخواست فکر کنم که عاشق شدم. عاشق کسی که اصلا نمیشناسمش. کسی که تو طرح و نقشه‌های آینده من جایی نداشت. در طول این ماهای تسلط بر نفس و رد کردن عشق خیلی سعی کردم. ولی نتیجه معکوس گرفتم. خودمو به یک کسی سپردم که نگاه متفاوتی به من داشت. خدا رو شکر که تلفنشو نگرفتم. خدا رو شکر که نمیدونم کجا زندگی میکنه. خدا رو شکر که میتونم بدون احساس تقصیر و گناه ناشی از عدم استفاده از فرصت اونو گم کنم. اگه اینطوری بشه و اگه اونو از دست بدم، باز هم نمیتونم کتمان کنم که
یک روز بسیار شاد و متفاوت توی غربت زندگی کردم. یه روزی مثل معجزه. آن شب به محض ورود به کوپاکابانا او را دید که در انتظارش به سر میبرد. در واقع تنها مشتری میخانه به حساب می آمد. میلان که زندگی دختر برزیلی را زیر نظر داشت، بلافاصله متوجه شد که شکست خورده است. نوشیدنی میل داری؟ من باید کار کنم. نمیتونم خطر از دست دادن شغلم رو به جون بخرم. من هم یه مشتریم و یه پیشنهاد حرفه‌ای دارم میدم. همان مردی که آن روز عصر در میخانه طوری قلممو را به حرکت در می آورد که انگار از شهرت خود آگاهی کامل دارد و به خودش مطمئن است. همان مردی که کارگزاری در بارسلونا داشت و پول زیادی به دست می آورد، ناگهان نشان میداد که تا چه اندازه شکننده و نامطمئن است. او به محیطی وارد شده بود که آبرومند نبود. آنچه هیچ شباهتی به آن کلوپ زیبا و آبرومند واقع در راه سانتیاگو نداشت. شیفتگی و جذابیت بعد از ظهر از بین داشت میرفت. خب پس آیا یه نوشیدنی میخوای؟ باشه، یه فرصت دیگه. من امشب مشتریای زیادی دارم که منتظرم هستن. میلان این آخرین کلمات رو شنید. او اشتباه میکرد. ماریا به خود اجازه نداده بود که در دام وعده‌های دروغین عشق گرفتار شود. با این حال در پایان یک شب بدون مشتری زیاد و کم هیجان، ناگهان از خود پرسید که چرا همراهی با یک پیرمرد، یک حسابدار متوسط و یک مسئول بیمه را به رالف ترجیح داده است. خب این مشکل اون بود. تا زمانی که اون پورسانت خودش رو داشت پرداخت میکرد، اون تو اختیار رالف نبود که تصمیم بگیره که اون با چه کسی باید یا نباید به رخت خواب بره. از دفتر خاطرات ماریا پس از شبی که به هتل پیرمرد، حسابدار شرکت و مسئول بیمه رفت. این نقاش از من چی میخواد؟ آیا متوجه نمیشه که ما از کشورها، فرهنگها و جنسیتهای مختلف هستیم؟ آیا اون فکر میکنه که من بیشتر از اون درباره لذت میدونم و میخواد چیزی از من یاد بگیره؟ چرا به غیر از این که من به عنوان مشتری اینجا هستم به من چیز دیگه ای نگفت؟ خیلی راحت میتونست بگه دلم برات تنگ شده بود یا واقعا از بعد از ظهری که با هم گذروندیم لذت بردم. من هم همینطوری جواب میدادم. من حرفه‌ایم. اما اون باید ترس و ناامنی های منو درک بکنه. چون من یه زنم. من شکنندم و وقتی تو اون مکان هستم یه آدم دیگه ای هستم. اون یه مرده. اون یه هنرمنده. باید بدونه که هدف بزرگ هر آدمی درک معنای عشق کامله. عشق رو نباید توی شخص دیگه ای پیدا کرد، بلکه تو خودمون باید پیداش کنیم. ما به سادگی اونو بیدار میکنیم، اما برای انجام این کار ما به یه شخص مقابل و دیگه ای نیاز داریم. کائنات تنها زمانی معنی پیدا میکنه که کسی رو داشته باشیم که احساساتمون رو باهاش در میون بذاریم. اون به من میگه که از سکس خسته شده. منم همینطور. ولی
با این حال هیچ کدوم از ما واقعا نمیدونیم که این به چه معنیه. ما میخوایم کاری کنیم که مهمترین احساس دنیا یا شایدم یکی از مهمترین احساسات دنیا بمیره. دلم میخواست اون منو نجات بده. اون هم نیاز داشت من نجاتش بدم. ولی راه دیگه‌ای برام باقی نذاشت. او ترسیده بود. داشت متوجه میشد که پس از ماه‌های طولانی خودکنترلی و تسلط بر نفس، فشار، زمین لرزه، آتش فشان، نشانه هایی از انفجار در روحیه‌اش پدید آمده است و اگر چنین اتفاقی بیفتد دیگر قادر به تسلط بر احساساتش نخواهد بود. آن پسرک هنرمند چه کسی بود که می توانست پس از تنها چند ساعت قدم زدن، بدون لمس کردن و بدون کوشش برای دروغگویی و فریب، روح ماریا را تسخیر کند؟ آیا بدتر از این چیزی در دنیا وجود داشت؟ چرا زنگ خطر در قلبش به صدا درآمد؟ چون احساس می کرد همین اتفاق برای او می افتد. اما نه، حتما اشتباه می کند. رالف هارت فقط می خواست زنی را پیدا کند که بتواند آتشی را که تقریباً خاموش شده بود در او بیدار کند. او می خواست با نور ویژه او را به نوعی الهه جنسی شخصی تبدیل کند. او در این مورد صادق بود که دست او را بگیرد و راه بازگشت به زندگی را به او نشان دهد. او نمی توانست تصور کند که ماریا نیز همان احساس بی‌علاقگی را دارد. نمی دانست ماریا مشکلات خاص خودش را دارد. حتی بعد از این همه مرگ او هنوز در هنگام داشتن رابطه جنسی معمولی به ارگاسم نرسیده بود. نمیدانست که ماریا همان صبح در حال برنامه‌ریزی بود و در حال سازماندهی برای بازگشت پیروزمندانه به وطن بود. چرا ماریا به او می‌اندیشید؟ چرا او به کسی فکر می‌کرد که در همان لحظه ممکن است زن دیگری را نقاشی کند و بگوید که او نور خاصی دارد و می‌تواند الهه جنسی او باشد؟ من به اون فکر میکنم چون تونستم باهاش صحبت کنم. چقدر مسخره! آیا او به کتابدار هم فکر میکرد؟ نه. آیا او به نیا، دختر فیلیپینی، تنها کسی که در کوپاکابانا کار میکرد، فکر میکرد که میتوانست برخی از احساسات خود را با او در میان بگذارد؟ نه. او این کار را نکرد و آنها افرادی بودند که او اغلب با آنها صحبت کرده بود و با آنها احساس راحتی و آرامش می‌کرد. ماریا سعی کرد حواس خود را به گرمای موجود یا به فروشگاه و سوپرمارکتی که دیروز نتوانسته بود با آن برود منحرف کند. او نامه‌ای طولانی به پدرش نوشت، پر از جزئیات در مورد قطع زمینی که می‌خواست بخرد، که باعث خوشحالی خانواده‌اش میشد. ماریا تاریخ بازگشت خود را اعلام نکرد، اما اشاره کرد که به زودی برخواهد گشت. خوابید، بیدار شد، دوباره خوابید و دوباره بیدار شد. او متوجه شد که کتاب کشاورزی برای کشاورزان سوئیسی خوب است، اما برای برزیلی‌ها کاملاً بیفایده است. آنها دو دنیای کاملاً متفاوت بودند. بعد از ظهر که گذشت متوجه شد که زلزله، آتش فشان، فشار در حال کاهش است. او احساس آرامش بیشتری می‌کرد. این نوع شور ناگهانی قبلا اتفاق افتاده بود و همیشه تا روز بعد فروکش کرده بود. خب، دنیای او بدون تغییر ادامه یافت. او خانواده‌ای داشت که او را دوست داشتند.
مردی که منتظرش بود و حالا مرتب به او نامه می نوشت و می گفت که مغازه پارچه فروشی در حال گسترش است. حتی اگر تصمیم می گرفت همان شب سوار هواپیما بشود، پول کافی برای خرید یک مزرعه کوچک داشت. او بدترین بخش را پشت سر گذاشته بود. مانع زبان، تنهایی. اولین شب در رستوران با آن مرد عرب. روشی که روحش را متقاعد کرده بود که از کاری که با بدنش می کند شکایت نکند. او می دانست که رویایش چیست و برای رسیدن به آن آماده بود تا هر کاری انجام دهد و اتفاقاً این رویا شامل مردان نمی شود. حداقل مردانی که به زبان مادری او صحبت نمی کنند یا در زادگاهش زندگی نمی کنند. وقتی زلزله فروکش کرد، ماریا متوجه شد که تا حدودی مقصر است. چرا به او نگفته بود؟ من تنهام. من هم مثل تو بدبختم. دیروز تو نور منو دیدی. و این اولین حرف خوب و صادقانه‌ای بود که یه مردی از زمانی که به اینجا رسیدم به من گفته. در رادیو یک آهنگ قدیمی رو پخش می‌کردند. عشق من حتی قبل از اینکه به دنیا بیایند میمیرند. بله، این همان اتفاقی بود که برای او افتاد. این سرنوشت او بود. از دفتر خاطرات ماریا 2 روز پس از اینکه همه چیز به حالت عادی برگشت. عشق و اشتیاق باعث میشه که انسان دست از خوردن، خوابیدن، کار کردن و آرامش برداره. بسیاری از مردم میترسن چون وقتی ظاهر میشه همه چیزهای قدیمی رو که تو مسیر خودش پیدا میکنه رو خراب میکنه. هیچ کس نمیخواد زندگیش به هرج و مرج کشیده بشه و دچار اختلال بشه. به همین دلیله که مردم در برابر این احساس تهدید کننده مقاومت میکنند و از ویرانی نجات پیدا میکنند. اونها سازندگان ویرانی ها هستند. عده دیگه برعکس فکر میکنن. اونها بدون هیچ تفکری خودشون رو تسلیم میکنن. به این امید که با اشتیاق راه حلی برای همه مشکلات خودشون پیدا بکنن. اونا طرف مقابل خودشون رو مسئول خوشبختیشون میدونن و اونو به خاطر ناراحتی احتمالی خودشون سرزنش میکنن. اونا یا خوشحالن چون اتفاق شگفت‌انگیزی رخ داده یا افسردن چون چیزی غیر منتظره همه چیز رو خراب کرده. دور نگه داشتن اشتیاق یا همون عشق یا تسلیم کورکورانه در برابرش، کدوم یک از این دو نگرش کمتر مخرب و ویرانگره؟ من نمیدونم. روز سوم رالف هارت همچون مرده‌ای که زنده شده باشد به میخانه آمد. تقریباً کمی دیر رسیده بود. ماریا با مشتری دیگری حرف میزد. اما وقتی او را دید مؤدبانه به مرد دیگر گفت که نمیخواهد برقصد. منتظر شخص دیگری است. و در همان لحظات متوجه شد که ناخودآگاه تمام مدت آن 3 روز منتظر رالف بوده است. بلافاصله تسلیم آن چیزی شد که سرنوشت برایش در نظر گرفته بود. از خودش عصبانی نشد، شکایت نکرد، ولی خوشحال شد. می توانست تصمیم دیگری بگیرد، چون می دانست که به زودی آن شهر را ترک خواهد کرد. ماریا می دانست که آن عشق سرانجامی ندارد. رالف از او پرسید چیزی می نوشد و او یک کوکتل میوه سفارش داد. صاحب بار که وانمود می کرد در حال شستن لیوان هاست به ماریا نگاهی انداخت ولی چیزی درک نکرد. چه چیزی باعث شده بود که نظرش تغییر کند؟
او امیدوار بود که آنها فقط در آنجا ننشینند و مشروب بخورند و زمانی که رالف از ماریا خواست که با او برقصد احساس آرامش کرد. اگر قواعد و قوانین به خوبی اجرا شود، دلیلی برای نگرانی نیست. ماریا دست رالف را روی کمرش حس کرد. گونه‌اش روی گونه او فشرده شد و موسیقی، خدا رو شکر، آنقدر بلند بود که نمی‌توانستند حرف بزنند. یک کوکتل آب میوه برای جرأت دادن به او کافی نبود و چند کلمه‌ای که رد و بدل کرده بودند هم بسیار رسمی بود. حالا مسئله فقط زمان بود. آیا آنها به هتل می روند؟ آیا آنها عاشق خواهند شد؟ این نباید سخت باشد، زیرا او قبلا گفته بود که به رابطه جنسی علاقه‌ای ندارد و ماریا باید وظیفه خودش را انجام بدهد. و همین امر کمک زیادی برای کشتن هر گونه احساس احتمالی بود. ماریا نمیدانست چرا پس از نخستین ملاقات تا آن اندازه به خود شکنجه داده است. میخواست آن شب مادر مهربان باشد. رالف هارت نیز مانند سایر مردان بود، شبیه به میلیون‌ها مرد دیگر. اگر ماریا می توانست نقش خود را به خوبی ایفا کند و اگر می توانست معیارهایی را که از ابتدای کار در کوپاکابانا برای خود در نظر گرفته بود رعایت کند، دلیلی برای نگرانی نداشت. با این حال ارتباط با آن مرد خطرناک بود، آن هم از نزدیک. حالا که می توانست بوی او را ببوید و اتفاقاً از بوی او خوشش می آمد. حالا که لمس او را حس می کرد و باز هم لمس او را دوست داشت و ماریا حالا که فهمید منتظر او بوده است، از این حالت خوشش نمی آمد و دوست نداشت. پس از 45 دقیقه که همه قوانین را انجام دادند و رعایت کردند، مرد به سمت صاحب کلوب رفت و گفت: امشب من اونو با خودم میبرم. به اندازه 3 مشتریم بهت پول میدم. صاحب کلوب شانه بالا انداخت و دوباره فکر کرد که دختر برزیلی در نهایت به دام عشق میافتد. ماریا به نوبه خود شگفت زده شد. او متوجه نشده بود که رالف هارت قوانین را به خوبی میداند. بیا به خونه من برگردیم. احتمالاً بهترین تصمیم را گرفت، حتی اگر برخلاف توصیه‌های میلان و قوانین کلوب باشد. ماریا دلش می‌خواست روش زندگی کردن نقاشان مشهور را بشناسد. شاید روزی بتواند برای روزنامه شهر کوچکش چیزی در این مورد بنویسد تا همه بدانند روزی در اروپا بوده و در محافل روشنفکرانه و هنری حضوری پیوسته داشته است. چه بهانه پوچی! ماریا با خودش فکر کرد و خندید. نیم ساعت بعد به روستای کوچکی در حومه ژنو به نام کلونی رسیدند. یک کلیسا، یک نانوایی، شهرداری، همه چیز در سر جایش قرار داشت. او واقعاً در یک خانه 2 طبقه زندگی می کرد، نه یک آپارتمان. اولین واکنش: او واقعاً باید ثروتمند باشد. واکنش دوم: اگر متأهل بود جرأت نمی کرد این کار را بکند، زیرا آنها حتما توسط یک نفر دیگر دیده می شدند. پس بنابراین او ثروتمند و مجرد بود. وارد یک سالن شدند. پله‌ای به طبقه بالا داشت ولی آنها بالا نرفتند. 2 سالن دیگر در قسمت پشت واقع شده بود، درست به طرف باغچه. در یکی از آن سالن‌ها یک میز و دیوارهای پوشیده از تابلوهای نقاشی به چشم می‌خورد. در سالن دیگر چند مبل، صندلی، قفسه‌های پر از کتاب، زیرسیگاری‌های کثیف و پر از سیگار، لیوان‌هایی که مدت‌ها پیش مورد استفاده قرار گرفته و هنوز شسته نشده بود دیده می‌شد.
قهوه درست بکنم؟ ماریا با حرکت دادن سر مخالفت کرد. نه، نمیتونی قهوه درست کنی. هنوز نمیتونی تو با من متفاوت رفتار کنی. من با شیطانهای درون خودم روبرو میشم. دقیقاً برعکس اونچه که به خودم قول داده بودم انجام میدم. اما به نظرم بیاین همه چیزو به آرومی پیش ببریم. امشب من نقش فاحشه یا دوست یا مادر مهربان رو بازی میکنم. هرچند در روحم دختری هستم که محتاج محبت و نوازشه. وقتی همه چیز تموم شد میتونید برای من یه قهوه درست کنین. در انتهای باغ توی آتلیه روح من حضور داره. اینجا میان تابلوها و این کتابها مغز من و اون چیزی که فکر میکنم وجود داره. ماریا به خانه خود میاندیشید. باغی در انتهای آن در نظر نگرفته بود. آتلیه نداشت. کتاب هم نداشت. البته غیر از کتابهایی که از کتابخانه به امانت میگرفت. در واقع نیازی نبود برای آنچه میتواند رایگان به دست بیاورد پول بپردازد. تابلو هم نداشت. تنها یک پوستر مربوط به سیرک و بندبازان شانگهای. سیرکی که ماریا رویای رفتن به آن را داشت. رالف یک بطری ویسکی برداشت و یک لیوان هم به او تعارف کرد. نه، متشکرم. رالف نخست جرعه‌ای از آن را نوشید و بعد همه را بدون یخ و لا جرعه سر کشید. آنگاه بحث‌های روشنفکرانه را آغاز کرد. هرچه گفتگو بیشتر ادامه می‌یافت، ماریا بیشتر متقاعد می‌شد که آن مرد از رویدادهای آینده به شدت می‌ترسد. رالف ناگهان در حالی که می‌کوشید گفته خود را بی اهمیت جلوه دهد، اظهار کرد: من به تو نیاز دارم. یک مکث، یک سکوت طولانی. برای شکستن سکوت به او کمک نکن. ببینیم اوضاع چگونه پیش می رود. من به تو نیاز دارم ماریا. چون تو نور داری. گرچه واقعا فکر نمی کنم که هنوز حرفمو باور کنی. تو فکر می کنی من فقط سعی می کنم که با کلماتم تو رو اغوا کنم و فریب بدم. از من نپرس چرا من؟ چه چیز خاصی در مورد من وجود داره؟ هیچ چیز خاصی در مورد تو وجود نداره. حداقل من نمیتونم چیزی بگم یا انگشت روی چیزی بگذارم. با این حال فکر میکنم که راز زندگی در توه. نمیتونم به چیز دیگه‌ای فکر کنم. ماریا به دروغ گفت: هرگز چنین سوالی از تو نمیپرسیدم. اگه قرار باشه که توضیح بدم، میتونم بگم که زن مقابل من تونسته بر رنج و سختی غلبه کنه و اونو به چیزی مثبت و خلاقانه تبدیل کنه. البته این همه چیزا رو توضیح نمیده. فرار سخت میشد. رالف همچنان ادامه داد: و در مورد من چطور؟ من خلاقیتم رو دارم. نقاشیامو دارم که گالریای سراسر دنیا دنبالش هستن. رویاهام رو محقق کردم. مردمان دهکده‌ام منو پسری محبوب میدونن. همسران سابقم هرگز از من نفقه یا چیزی شبیه این نمیخوان. من سلامتی دارم. ظاهری معقول دارم. هر چیزی که یک مرد میخواد و دارم. و با این وضع در اینجا به زنی که توی یه کافه ملاقاتش کردم و فقط یه بعد از ظهر رو باهاش گذروندم میگم: من به تو نیاز دارم. میدونی تنهایی چیه؟ بله میدونم.
اما نمیدونی وقتی این شانس رو داشته باشی که همیشه با دیگران باشی. چون هر شب برای مهمانی‌های کوکتل، شب‌های افتتاحیه توی تئاتر دعوت میشی. تنهایی چطوریه؟ وقتی زنها همیشه به شما زنگ میزنن، زنایی که کار شما رو دوست دارن، کسایی که میگن چقدر دوست دارن شامو باهات بخورن. اونا زنای زیبا، باهوش و تحصیل کرده هستن. اما یه چیزی شما رو از خودت دور میکنه و میگه نرو، از خودت و زمانت لذت نخواهی برد. تمام شب رو سپری میکنی تا اونها رو تحت تاثیر قرار بدی و انرژی خودت رو هدر میدی و به خودت ثابت میکنی که چطوری میتونی کل دنیا رو مجذوب خودت بکنی و فریبشون بدی. بنابراین تو هرگز نمیدونی تنهایی چیه. ولی من توی خونه میمونم، وارد آتلیه‌ام میشم، به جستجوی یه نوری میپردازم که در تو دیدم و فقط هنگام کار کردن میتونم اونو ببینم. ماریا گفت من چه چیزی میتونم به تو بدم که قبلا نداشته باشی؟ ماریا احساس میکرد از شنیدن حرفهای مرد درباره سایر زنان تحقیر شده است، ولی خیلی زود به یاد آورد که رالف برای همراهی او پول زیادی پرداخته است. رالف سومین لیوان ویسکی را هم نوشید. ماریا در تخیلاتش او را همراهی کرد. الکل گلو و شکمش را می سوزاند، وارد جریان خونش می شود و او را پر از شجاعت می کند. او نیز با وجود اینکه قطره‌ای ننوشیده شروع به احساس مستی کرد. وقتی رالف دوباره صحبت کرد صدایش ثابت تر شد. من نمیتونم عشق تو رو بخرم، اما تو به من گفتی که همه چیزو در مورد رابطه جنسی میدونی. پس به من یاد بده یا چیزی در مورد برزیل به من بگو. هر چیزی، فقط تا زمانی که بتونم با تو باشم. بعدش چی؟ من فقط 2 شهر رو توی کشورم میشناسم. یکی زادگاهمه، یکی هم ریو دو ژانیرو. در مورد سکس هم فکر نمی کنم بتونم چیزی به شما یاد بدم. من نزدیک به 23 سال دارم. تو حدود 6 سال از من بزرگتری. اما میدونم که زندگی پربارتری داشتی. من مردای زیادی رو میشناسم که به من پول میدن تا اون چرا که میخوان براشون انجام بدم، نه اون چیزی که من میخوام. من هر کاریو که یه مرد میتونست با 1 2 حتی 3 زن همزمان انجام بده رو انجام دادم، ولی فکر نمی کنم چیز زیادی یاد گرفته باشم. دوباره سکوت، با این تفاوت که این بار نوبت ماریا بود که صحبت کند و رالف تصمیم گرفت که او را همراهی نکند، همانطور که قبلا هم او را همراهی نکرده بود. منو به عنوان یه حرفه‌ای میخوای؟ من تو رو هر طور که خودت میخوای میخوام. نه، او نمیتوانست این را بگوید، زیرا این دقیقاً همان چیزی بود که ماریا میخواست بشنود. زلزله، آتش فشان و طوفان برگشت. فرار از تله خودش غیر ممکن بود. چیزی نمانده بود آن مرد را از دست بدهد، هرچند هرگز او را در اختیار نداشت. میدونی منظورم چیه ماریا؟ به من یاد بده. شاید این منو نجات بده، شاید تو رو نجات بده و شاید هر دوی ما رو به زندگی برگردونه. حق با توه. من فقط 6 سال ازت بزرگترم.
و با این حال به اندازه کافی برای چندین زندگی کردم. تجربیات من و تو کاملا با هم متفاوت بوده، اما هر دوی ما آدم‌های ناامیدی هستیم. تنها چیزی که به ما آرامش میده اینه که با هم باشیم. چرا این حرف ها را میزد؟ ممکن نبود و با این حال حقیقت داشت. آنها قبلا فقط یک بار ملاقات کرده بودند و با این حال از قبل به یکدیگر نیاز داشتند. تصور کنید چه اتفاقی میافتد اگر آنها به دیدن یکدیگر ادامه دهند. فاجعه بار خواهد بود. ماریا زنی باهوش و روشنفکر به حساب می آمد که ماه‌های زیادی مطالعه کرده و بشر را زیر نظر قرار داده بود. اما او در زندگی هدفی داشت، ولی روحی هم داشت که باید آن را بشناسد تا نور خود را کشف کند. ماریا به تدریج از آنچه بود خسته می شد. با اینکه قصد داشت به زودی به برزیل برگردد، ولی می اندیشید که هنوز ضروریات و دانسته های زیادی را به درستی یاد نگرفته و نیاموخته. رالف هارت مردی بود که چالش ها را می پذیرفت و همه چیز را از قبل یاد گرفته بود و حالا از این زن، این فاحشه، این مادر فهیم و مهربان می‌خواست که او را نجات دهد. چقدر پوچ! مردان دیگر با او این گونه رفتار کرده بودند. بسیاری از آنها نتوانسته بودند نعوذ داشته باشند و ارضا شوند. بعضی‌ها می‌خواستند با آنها مثل بچه‌ها رفتار شود. عده‌ای هم گفته بودند که دوست دارند او همسر آنها باشد، زیرا آنها را هیجان زده می‌کرد که بدانند او عاشقان زیادی داشته است. ماریا با اینکه هنوز مشتری ویژه ندیده بود، ولی هوس‌های موجود در روح انسان را می‌شناخت. در این تجربه تلخ به این واقعیت دست یافته بود که هرگز کسی به او نگفته بود که مرا از اینجا ببر، بلکه برعکس آنها می‌خواستند ماریا را با خود ببرند و حتی با وجود اینکه آن تعداد از مردان همیشه او را با پول رها کرده بودند، اما انرژیش را هم خالی کرده بودند. این وسط او باید چیزی یاد گرفته باشد. اگر یکی از آنها واقعاً به دنبال عشق بود و اگر سکس و رابطه جنسی واقعاً بخشی از این جستجو بود، دوست داشت با او چگونه رفتار شود. او فکر می‌کرد در اولین ملاقات چه اتفاقی باید بیفتد. واقعاً دوست دارد چه اتفاقی بیفتد. ماریا گفت من یه هدیه میخوام. رالف هارت متوجه نشد. هدیه؟ او همه قوانین را میدانست و در حالی که در تاکسی بودند هزینه آن شب را از قبل پرداخت کرده بود. پس منظورش از هدیه چه بود؟ ماریا ناگهان متوجه شد که در آن لحظه میدانست که یک مرد و یک زن باید چه احساسی داشته باشند. دست رالف را گرفت و به داخل یکی از اتاقهای نشیمن برد و به او گفت ما به اتاق خواب نمیریم. ماریا تقریباً همه چراغ‌ها را خاموش کرد. روی فرش نشست و از او خواست که روبرویش بشیند. بعد متوجه شومینه شد و گفت آتیش رو روشن کن. اما الان تابستونه. آتیش رو روشن کن. تو از من خواستی که امشب تصمیمات رو بگیرم و راهنماییت کنم و این کاریه که من میخوام انجام بدم. سپس نگاهی ثابت به چهره مرد انداخت. امیدوار بود که رالف دوباره نور او را ببیند. بدیهی است که رالف نورش را دید. به باغ رفت، مقداری هیزم که از باران خیس شده بود جمع کرد و چند روزنامه قدیمی برداشت تا آتش هیزم‌ها را روشن کند.
سپس به آشپزخانه رفت تا ویسکی بیشتری بیاورد. اما ماریا دوباره او را صدا کرد و پرسید: از من پرسیدی که چی میخوام؟ نه، هنوز نپرسیدم. پس حواست باشه که یه آدم دیگه هم کنار تو هست. خب بهتره که بهش فکر کنی و ازش بپرسی که چی میخواد؟ ویسکی، جین یا قهوه؟ ازش بپرس که چی میخواد. برای نوشیدن چی دوست داری؟ شراب. و من دوست دارم که منو همراهی کنی. رالف بطری ویسکی را زمین گذاشت و با یک بطری شراب برگشت. در این زمان آتش هم شروع به سوختن کرده بود. ماریا چند چراغ باقی مانده را خاموش کرد، به طوری که شعله‌های آتش تنها روشنایی اتاق بود. او طوری رفتار می کرد که انگار همیشه می دانست که این اولین قدم است. شناختن طرف مقابل و دانستن اینکه او آنجاست. ماریا کیف دستیش را باز کرد و خودکاری را که از فروشگاه خریده بود بیرون آورد. هر چیزی روزی به کار می آید. این برای توه. من اونو خریده بودم تا بتونم ایده هایی در مورد مدیریت مزرعه یادداشت کنم. فقط 2 روز ازش استفاده کردم، چون از بس که کار کردم دیگه خسته شدم. این شامل مقداری از عرق منه، مقداری هم از تمرکز و ارادمه. الانم دوست دارم اونو بهت بدم. و قلم را به آرامی در دست رالف گذاشت. ماریا، به جای اینکه چیزی بخرم که دوست داری داشته باشی، میخوام بهت چیزی بدم که مال خود منه. واقعا مال منه. یه هدیه به نشانه احترام به کسی که در مقابل منه و میتونه معنای همراهی رو به خوبی درک بکنه. ازش میخوام بفهمه که بودن در کنارش چقدر برای من مهمه. الان اون بخش کوچیکی از وجود منو با خودش داره که خودم و با علاقه بهش میدم. رالف بلند شد، به طرف کتابخانه رفت و با بسته‌ای بازگشت. آن را به ماریا داد و گفت: این یکی از واگن‌های قطار برقیه که تو زمان کودکی اجازه تنها بازی کردن با اونو نداشتم. پدرم میگفت که گرونه و از آمریکا وارد شده. بنابراین من چاره‌ای نداشتم جز این که همیشه منتظر بمونم تا اون یه روز میل به راه اندازی قطار وسط سالن داشته باشه. پدرم معمولاً روزهای یکشنبه به اپرا میرفت و فرصتی برای بازی کردن با اون پیدا نمی کرد. در نتیجه این قطار هرگز برای من خوشحالی به ارمغان نیاورد. با این حال لوکوموتیو، ریل ها، خونه ها و حتی دستگاه کنترل اونو هنوز دارم و میتونم بگم قطاری داشتم که هرگز باهاش بازی نکردم. نفسی تازه کرد و اضافه کرد: ای کاش مثل سایر اسباب بازی هایی که گرفتم و در حال حاضر حتی به یادشونم نمیارم، این قطار هم خراب شد و از بین رفته بود. چون این شور و اشتیاق برای تخریب و خراب کردنش بخشی از چگونگی و روش کشف جهان توسط یه بچه است. اما این مجموعه قطار بکر و دست نخورده همیشه منو به یاد بخشی از دوران کودکی میندازه که هیچ وقت زندگی نکردم، چون بسیار با ارزش بود و برای پدرم به معنای کار بیش از حد بود. شایدم فقط به خاطر این بود که هر وقت قطار رو درست میکرد میترسید که مبادا عشقش رو به من نشون بده. ماریا به آتش خیره شد. چیزی در حال رخ دادن بود و آن فقط شراب یا فضای دنج نبود. این تبادل هدایا بود. رالف نیز به سمت آتش رفت.
آنها چیزی نگفتند و به صدای شعله‌های آتش گوش دادند. شراب خود را می نوشیدند. انگار مهم نبود که چیزی نمی گویند یا کاری نمی کنند. آنها فقط آنجا بودند. با هم و به یک جهت خیره شده بودند. ماریا پس از مدتی گفت من نیز توی زندگی خودم مجموعه های قطار بکر و دست نخورده زیادی داشتم. یکی از اونها همین قلب منه و من فقط زمانی با اون بازی کردم که دنیا مسیر و راه منو مشخص کرد. من هم مثل تو تنها زمانی حق داشتم با اون بازی کنم که ریلهاش رو سرنوشت کار بگذاره و زمان هیچ وقت و هرگز چنین فرصتی به هم نداد. اما تو دوست داشتی و عشق ورزیدی. اوه بله، عاشق بودم. خیلی هم عمیق دوست داشتم. اونقدر عاشق بودم که وقتی عشقم از من هدیه خواست ترسیدم و فرار کردم. من نمیفهمم. مجبور نیستی بفهمی. من بهت یاد میدم چیزی رو کشف کردم که قبلا نمیدونستم. هدیه دادن، اهدای چیزی که از آن توه، بخشیدن چیزی پیش از اینکه خواسته بشه. تو گنج منو در اختیار داری. خودکاری که رویاهام رو با اون نوشتم. منم گنج تو رو دارم. واگن قطار، بخشی از دوران کودکیت که تو اون زندگی نکردی. منم بخشی از گذشته تو رو دارم و تو بخشی از حال منو. این دوست داشتنی نیست؟ ماریا همه اینها را بدون پلک زدن و بدون تعجب گفت. گویی سال هاست که می‌دانسته است که این بهترین و تنها راه رفتار است. به آرامی روی پاهایش بلند شد. کتش را از روی دسته مبل برداشت و گونه مرد را نوازش کرد. رالف هارت حرکتی برای برخاستن از جایی که نشسته بود نکرد. انگار آتش او را هیپنوتیزم کرده بود. شاید هم به پدرش می اندیشید. نمیدونم چرا این واگن رو تا حالا نگه داشتم، ولی امروز فهمیدم. برای اینکه اونو شبی تو نور شعله‌های آتش شومینه به تو بدم. انگار خونه سبکتر و راحتتر شده. رالف به ماریا قول داد روز بعد ریل‌ها، لوکوموتیو و سایر ملحقات قطار را به یک یتیمخانه اهدا کند. شاید دیگه مشابه این قطار وجود نداشته باشه، چون دیگه از اون نمیسازن. بنابراین ارزش زیادی داره. به نظرم در مورد تصمیمی که گرفتی خوب فکر کن. اما بلافاصله از حرف خود پشیمان شد و گفت مهم این نیست. هدف اینه که خودتو از چیزی که برای دلت بیشتر هزینه میکنه رها کنی. سپس ماریا لبخندی زد و به سوی در رفت. رالف هنوز به آتش می نگریست. ماریا با لحنی آرام از او خواست در را برایش باز کند. رالف برخاست تا در را بگشاید. ماریا توضیح داد برزیلی ها اعتقادای خرافی دارن. اونا معتقدن اگه برای نخستین بار به ملاقات کسی میرن نباید موقع خارج شدن از خونه خودشون در رو باز کنن. در غیر این صورت دیگه هرگز اونو نخواهند دید و به اونجا بر نمیگردن. من دلم میخواد به این خونه دوباره برگردم. ماریا خندید و ادامه داد اگرچه ما لباس هامونم در نیاوردیم و من درون تو نفوذ نکردم یا حتی بهت دستم نزدم، ولی عشق بازی کردیم. ماریا خنده کوتاهی کرد. رالف پیشنهاد کرد که او را به خانه‌اش برساند، ولی ماریا نپذیرفت.
فردا برای دیدنت به کوپاکابانا میام. نه، این کارو نکن. یه هفته صبر کن. من یاد گرفتم که انتظار سخت‌ترین چیزه و میخوام با دونستن این که تو با من هستی به این احساس عادت کنم، حتی وقتی کنارم نیستی. او از میان سرما و تاریکی برمیگشت، همانطور که قبلاً بارها در ژنو انجام داده بود. معمولاً این راهپیمایی ها همراه با اندوه، احساس تنهایی، میل به بازگشت به برزیل، احساس غربت، میل به شنیدن زبانی که از مدتی پیش دیگر با آن تکلم نمی کرد. ولی در آن شب راه می رفت و می خواست خودش را پیدا کند. زنی را پیدا کند که 45 دقیقه با مردی در برابر آتش نشسته و سرشار از نور، خرد و تجربه و سرشار از شیفتگی و جذابیت بود. چهره آن زن را هنگامی که در ساحل قدم می‌زد و می‌اندیشید آیا باید به زندگی بیهوده‌ای که متعلق به او نبود ادامه دهد یا نه، بارها دیده بود. آن روز که لبخندی اندوهگین زد، آن روز که از او تابلو کشیدند، باز حضور او را احساس می‌کرد. مدتی بعد به محض پایان یافتن آن حضور و احساس تنهایی تاکسی گرفت. برای ویران نکردن بهترین کار فکر نکردن بود. نمیخواست اجازه دهد که اضطراب جایگزین همه آن چیزهای خوبی شود که لحظاتی پیش با آنها زیسته بود. اگر آن ماریای دیگر واقعاً وجود داشت، در موقع لزوم باز میگشت. از دفتر خاطرات ماریا، شبی که واگن قطار را هدیه گرفت. اشتیاق فراوان و از نوع واقعی. اشتیاق نزدیک شدن به دیگرانه. از این لحظه به بعد واکنش ها نقش اصلی و بر عهده میگیرن. مرد و زن وارد بازی میشن، ولی اونچه که از پیش قرار اتفاق بیفته، یعنی جذابیتی که اونا رو به یکدیگه میرسونه، قابل توضیح دادن نیست. فقط یه اشتیاق بکر و پاکه. زمانی که این اشتیاق هنوز در حالت پاکی وجود داره، مرد و زن به زندگی عشق می‌ورزند. هر لحظه آبرومندانه و محترمانه زندگی می‌کنن و همواره آگاهانه در انتظار رسیدن لحظه مناسب برای جشن گرفتن به خاطر نعمت بعدیشون میمونن. چنین آدمایی اصلاً عجله‌ای ندارن. رویدادها و اتفاقات رو با واکنش‌های ناآگاهانه خراب نمی‌کنن. میدونن اون چه قراره که به وقوع بپیونده اجتناب ناپذیره. همیشه واقعیت راهی برای حضور پیدا خواهد کرد. وقتی زمان موعود فرا برسه دچار هیچ شک و تردیدی نمیشن و فرصت‌ها رو از دست نمیدن. اجازه نمیدن هیچ لحظه‌ای بیهوده بگذره، چون اهمیت هر ثانیه رو درک میکنن و بهش احترام میذارن. روزهای بعد ماریا دوباره خود را در دامی گرفتار دید که همواره از آن اجتناب میکرد. نه غمگین بود و نه نگران، و چون چیزی برای از دست دادن نداشت احساس آزادی میکرد. میدانست آن وضعیت هر قدر عاشقانه باشد روزی به جایی ختم می شود که رالف متوجه می شود که او فقط یک فاحش است، در حالی که خودش هنرمندی محترم بوده است. او در کشوری دوردست و گرفتار در بحران زندگی می کرده و در حالی که رالف در بهشت، جایی که زندگی در آن از هنگام تولد تحت حمایت و با آزادی کامل شروع میشه. رالف تحصیلات خودش رو در بهترین مدارس، موزه ها و گالری های هنری جهان گذرانده بود، در حالی که او به سختی دبیرستان را تمام کرده بود.
رویاهایی مانند آنها هرگز دوام چندانی نداشتند و ماریا تجربه کافی از زندگی داشت تا بداند که واقعیت معمولاً با رویاهایش مطابقت ندارد و این اکنون شادی بزرگی برای او بود، چون می توانست از واقعیات بی‌نیاز باشد و به سرنوشتی که ممکن است به خوشبختی منتهی شود وابسته نباشد. خدای من، چقدر احساساتی هستم. ماریا در طول هفته سعی کرد که به چیزی فکر کند تا رالف هارت را با آن خوشحال کند. زیرا او وقار و نوری را به او بازگردانده بود که فکر می‌کرد برای همیشه از دست رفته است. اما تنها راهی که او برای جبران داشت همان چیزی بود که او فکر می‌کرد و متخصص آن بود. سکس. از آن جایی که چیزی برای الهام بخشیدن به او در روتین کوپاکابانا وجود نداشت، بنابراین تصمیم گرفت جای دیگری را جستجو کند. او دوباره به تماشای چند فیلم پورن رفت و دوباره هیچ چیز جالبی در آنها پیدا نکرد. شاید به غیر از تعداد متفاوت افراد درگیر. وقتی فیلم ها هیچ کمکی نکردند، او برای اولین بار از زمان ورودش به ژنو تصمیم گرفت چند کتاب بخرد. هرچند که هنوز فایده‌ای در شلوغ کردن آپارتمانش با چیزی که پس از خواندن دیگر نداشت استفاده کند. به کتاب فروشی رفت که زمانی که او و رالف در جاده سانتیاگو قدم می‌زدند دیده بود و از آنها پرسید که آیا کتابی در مورد رابطه جنسی دارند یا خیر. دختر فروشنده پاسخ داد: اوه بله، خیلی. انگار مردم فقط به این موضوع علاقه نشون میدن. تقریبا در همه رمان‌های موجود یه صفحاتی هم به سکس اختصاص داده شده، هرچند ممکنه در پشت ماجراهای عاشقانه پنهان شده باشه. در کتاب‌های مربوط به رفتارهای انسان نیز این موضوع دیده میشه، چون همه طالبشن و فقط به این فکر میکنن. ماریا با تمام تجربهش میدانست که آن زن اشتباه میکند. مردم میخواستند اینطور فکر کنند، زیرا فکر میکردند که سکس تنها دغدغه دیگران است. عده‌ای از مردم رژیم لاغری میگیرند، کلاهگیس بر سر میگذارند، ساعتها در آرایشگاه‌ها میمانند، بدنسازی میکنند، لباسهای سکسی میپوشند و به انواع ترفندها متوسل میشوند و زمانی که به بستر میروند، همه اینها در تلاش برای بیدار کردن جرقه لازم بود. و بعد چه اتفاقی میافتاد؟ وقتی لحظه رفتن با کسی به رخت خواب رسید، 11 دقیقه بعد همه چیز تمام می شود. هیچ خلاقیتی در کار نبود، چیزی که آنها را به بهشت بالا ببرد. آتش ناشی از جرقه به زودی خاموش می شد و نمی توانست آن آتش روشن شده را حفظ کند. ماریا می دانست که بحث با زن جوان بلوند که معتقد بود جهان را می توان در کتاب توضیح داد فایده‌ای ندارد. او درخواست کرد که به بخش ویژه هدایت شود و در آنجا کتاب‌های مختلفی در مورد مردان همجنسگرا، لزبیان‌ها، راهبه‌هایی که رسوایی‌ها را در کلیسا فاش می‌کردند، کتاب‌های مصور که تکنیک‌های سکس شرقی را نشان می‌داد یافت، که همگی شامل موقعیت‌های بسیار ناراحت کننده بود. اما عنوان یکی از کتاب‌ها را پسندید: سکس مقدس. لااقل با سایر کتاب‌ها تفاوت داشت. ماریا کتاب را خرید، به خانه رفت، ایستگاه رادیویی خاصی را تنظیم کرد که همیشه به او کمک می‌کرد فکر کند، چون موسیقی آرام بخشی پخش می‌کردند. کتاب را باز کرد و متوجه تصاویر مختلفی شد که حالتهایی را نشان می‌داد که فقط یک مجری سیرک احتمالاً می‌توانست به آن امیدوار باشد. خود متن خیلی کسل کننده بود. ماریا به اندازه کافی در حرفه خود آموخته بود که بداند همه چیز در زندگی به این بستگی ندارد که هنگام عشق ورزی چه موقعیتی اتخاذ می کنید و اینکه هر گونه تغییری معمولاً به طور طبیعی و بدون فکر اتفاق می افتد، مانند مراحل یک رقص. با این وجود او سعی کرد بر آنچه می خواند تمرکز کند.
2 ساعت بعد او به 2 نتیجه رسید. اول، او باید شام میخورد چون هر چه زودتر باید به کوپاکابانا برمیگشت. دوم، شخصی که کتاب را نوشته بود به وضوح هیچ چیز، مطلقاً هیچ چیز در مورد موضوع سکس نمیفهمید. این فقط یک سری از نظریه‌های توخالی، مزخرفات شرقی، تشریفات بیهوده و پیشنهادهای احمقانه بود. او متوجه شد که نویسنده احتمالاً در هنگام نوشتن کتاب به هیمالیا می اندیشیده، چند دوره یوگا کار کرده و مطالعات زیادی در این باره انجام داده بود، زیرا از سایر نویسندگان نقل قول می کرد. ولی انگار چیزی در این مورد نفهمیده بود. سکس تئوری نبود، رایحه خوش نبود، زیاده طلبی نبود، احترام و سنت نبود، تعظیم و سلام نبود. چگونه نویسنده، آن هم یک زن، جرأت کرده بود درباره موضوعی بنویسد که حتی ماریا که در این زمینه کار می‌کرد درباره آن عمیقاً چیزی نمی‌دانست؟ شاید همگی تقصیر هیمالیا یا نیاز به پیچیده کردن چیزی بود که زیبایی آن در سادگی و اشتیاق بود. اگر آن زن قادر به نوشتن و فروختن کتابی تا این اندازه احمقانه باشد، پس ماریا می تواند به راحتی به متن کتاب خود به نام 11 دقیقه بیشتر فکر کند و آن را به رشته تحریر در بیاورد. کتاب او نه انتقادی بود و نه راهنمای غلط، تنها داستان بود و لاغیر. اما او نه وقت داشت و نه علاقه. او نیاز داشت که انرژی خود را روی شاد کردن رالف هارت و یادگیری نحوه مدیریت یک مزرعه متمرکز کند. از دفتر خاطرات ماریا درست پس از رها کردن کتاب خسته کننده. من با یه مردی آشنا شدم و عاشقش شدم. به یه دلیل ساده به خودم اجازه دادم که عاشق بشم. هیچ انتظاری ندارم. میدونم که 3 ماه دیگه خیلی دورتر از این محل خواهم بود و او برام فقط به صورت یک خاطره میمونه. ولی بیشتر از این نمیتونستم بدون عشق زندگی کنم. دیگه تحمل نداشتم. الان در حال نوشتن داستانی برای رالف هارت هستم. نام داستانم هم همینه. واقعا هیچ امیدی ندارم که اون دوباره به این کلوپ شبانه‌ای که من اونجا کار میکنم برگرده. برای اولین بار توی کل زندگیم احساس میکنم اومدن یا نیومدن اون کوچکترین اهمیتی برام نداره. فقط عاشقش بودن از نظر من کافیه. اون همیشه توی فکرها و رویاهای منه. کافیه که دوستش داشته باشم، توی افکارم باهاش باشم و این شهر دوست داشتنی و با قدمهاش، کلماتش و با عشقش رنگامیزی کنم. وقتی از این کشور میخوام برم، چهره و نام و یه شومینه و یه خاطره برام باقی میمونه. هر اتفاق دیگه‌ای در طول اقامت در سوئیس، چه زیبا، چه زشت، چه لطیف، چه خشن، به فراموشی سپرده خواهد شد و مزاحمتی برای این خاطرم ایجاد نخواهد کرد. خیلی دوست دارم اون چیزی رو که اون برام انجام داد و بتونم براش انجام بدم. من خیلی به این قضیه فکر کردم و متوجه شدم که تصادفی به اون کلوب نرفتم. اتفاقات بسیار مهمی توسط روح‌های ما قبل از اینکه بدنامون یکدیگر رو ببینن برنامه‌ریزی کردن. به طور کلی این ملاقات‌ها زمانی اتفاق میفته که به حدی برسیم که به نهایت احساساتمون برسیم. این اتفاق یا نیاز به مردن داره و یا هیجان برای زنده موندن. برخوردها و اتفاقات در انتظار انسانه، ولی خود او از اون اتفاق افتادنشون جلوگیری میکنه. با این حال در زمان ناامیدی، در زمان بیهودگی و موقع احساس اشتیاق به ادامه زندگی، بر اثر حضور نیروهای ناشناخته یهو ظاهر میشن و مسیر زندگی رو تغییر میدن. همه میدونن چطوری عشق بورزن،
زیرا همه ما با این موهبت و نعمت به دنیا اومدیم. برخی از مردم استعداد طبیعی برای اون دارن، اما اکثریت ما باید دوباره اونو یاد بگیریم. باید یادمون باشه که چگونه عشق ورزیدن رو به یاد بیاریم و همه بدون استثنا باید روی آتش احساسات گذشتهشون بسوزن تا شادی‌ها و غم‌ها رو دوباره زنده کنن. فراز و نشیب تا زمانی که اونها بتونن رشته اتصالی رو که در پشت هر برخورد جدیدی وجود داره رو ببینن. چون همیشه یه رشته اتصال وجود داره. و بعدش بدن ما یاد میگیره که به زبان روح صحبت کنه، که با این ترتیب جسم انسان یاد میگیره که به زبان روح سخن بگه که به عنوان سکس شناخته میشه. و این چیزیه که من میتونم به مردی هدیه بدم که روحمو به من برگردوند، حتی اگه اون نمیدونه که چقدر برای زندگی من مهمه. این همون چیزیه که اون از من خواست و همون چیزیه که خواهد داشت. من میخوام اون خیلی شاد و خوشحال باشه. زندگی گاهی بسیار طمعکار است. مردم روزها، هفته‌ها، ماه‌ها و سالها را پشت سر می‌گذارند بدون اینکه احساس تازه‌ای داشته باشند. با این حال به محض اینکه دری گشوده شود که در مورد ماریا و رالف هارت اتفاق افتاد، یک بهمن بزرگ وارد محوطه می‌شود. در یک لحظه چیزی برای آنها بر جای نمی‌ماند و لحظاتی بعد بیشتر از آنچه که انتظار می‌رود دارند. ماریا 2 ساعت بعد از نوشتن خاطراتش به کوپاکابانا رسید. میلان صاحب میخانه با او حرف زد. بعد از این با اون نقاشه بیرون رفتی؟ رالف آشکارا در کلوب شناخته شده بود. ماریا این را زمانی متوجه شده بود که رالف نرخ 3 مشتری را پرداخت کرده بود بدون اینکه قیمت آن را بپرسد. ماریا فقط سری تکان داد و سعی کرد مرموز رفتار کند، اما میلان توجهی نکرد. او این زندگی را بهتر از ماریا می‌دانست و می‌شناخت. لابد برای برداشتن گام بعدی آمادگی کامل داری. یه مشتری ویژه داریم که همیشه سراغ تو رو میگیره. بهش گفتم که تو هنوز تجربه کافی نداری و اونم حرف منو باور کرده. ولی شاید الان وقت امتحانش رسیده باشه. مشتری ویژه. خب این موضوع چه ربطی به نقاش داره؟ اونم یه مشتری ویژه است. پس آنچه با رالف هارت انجام داده پیش از آن توسط یکی از همکاران امتحان شده بود؟ لبانش را گزید و حرفی نزد. هفته زیبایی را پشت سر گذاشته و نمیتوانست آنچه را نوشته بود به این زودی فراموش کند. یعنی باید همون کاریو بکنم که با او انجام دادم؟ من نمیدونم چیکار کردی، ولی اگه امروز کسی از تو دعوت کرد قبول نکن. مشتریای ویژه پول بیشتری میدن. مطمئن باش از این انتخابت پشیمون نخواهی شد. اون یه مشتری خاصم هست. کار همچون همیشه آغاز شد. دختران تایلندی مطابق معمول در کنار یکدیگر نشسته بودند. کلمبیایی ها حالتی داشتند که انگار همه چیز را می دانند. 3 دختر برزیلی از جمله ماریا وانمود می کردند که به کار خود سرگرم هستند و انگار چیز تازه و جالبی وجود ندارد. 1 اتریشی، 2 آلمانی و چند دختر از اروپای شرقی سابق در میخانه حضور داشتند. همه بلند قامت و دارای چشمانی روشن و زیبا که به نظر می رسید همیشه سریعتر از دیگران شوهر پیدا می کردند. مردان به مرور شروع به آمدن کردند. روسی، سوئیسی، آلمانی، همه آنها مدیران پرمشغله بودند که به خوبی قادر به پرداخت هزینه خدمات گران قیمت‌ترین فاحشه‌خانه‌ها در یکی از گرانترین شهرهای جهان بودند. عده‌ای به سمت میز او آمدند، اما او چشمش به میلان بود که سرش را به نشانه منفی تکان داد. ماریا خوشحال شد.
امشب او مجبور نیست پاهایش را باز کند، بوها را تحمل کند یا در حمام‌های گاهی سرد دوش بگیرد. تنها کاری که او باید انجام میداد این بود که به مردی که از سکس و رابطه جنسی خسته شده بود یاد دهد که چگونه عشق ورزی کند. و هنگامی که او در مورد آن فکر می کرد به این قضیه فکر کرد که هیچ زن دیگری خلاقیت ماریا را نداشت. در همان زمان او از خود پرسید چرا این مردها با تجربه همه چیز می‌خواهند دوباره به همان ابتدا و شروع کار برگردند؟ نه اینکه این دغدغه او بود. تا زمانی که آنها پول خوبی می‌دادند، او هم آنجا بود برای خدمت به آن مردان. مردی وارد شد. جوانتر از رالف هارت بود. او خوش قیافه بود، با موهای تیره، دندانهای عالی و زیبا و لباسی شبیه ژاکت مائو به تن داشت، بدون کراوات. فقط یک یقه بلند و زیر آن یک پیراهن سفید بی‌عیب و نقص. او به سمت بار رفت، جایی که هم او و هم میلان برگشتند و به ماریا نگاه کردند. سپس آن مرد به سمت ماریا آمد و پرسید نوشیدنی میل داری؟ میلان را دید که سرش را تکان می دهد و مرد را دعوت کرد که سر میز او بنشیند. ماریا یک کوکتل آب میوه سفارش داد و منتظر ماند تا از او بخواهد که برقصند. سپس مرد خود را معرفی کرد. من اسمم ترنسه و برای یه شرکت ضبط در انگلستان کار میکنم. از اونجایی که فکر میکنم در جاییم که میتونم به پرسنل اعتماد کنم، فکر میکنم که این به طور کامل بین من و تو محرمانه باقی بمونه. ماریا میخواست در مورد برزیل صحبت کند، اما مرد حرف او را قطع کرد. میلان میگه تو میفهمی که من چی میخوام. من نمیدونم شما چی میخواین، اما کارمو بلدم. آنها از مراسم معمول همیشگی پیروی نکردند. مرد صورت حساب را پرداخت، بازوی ماریا را گرفت و سوار تاکسی شدند و همان لحظه 1000 فرانک به او داد. ماریا لحظه‌ای به یاد مرد عرب افتاد که با او به یک رستوران پر از تابلوهای معروف رفته بود. برای اولین بار بود که او همان مقدار پول را دریافت می کرد و به جای اینکه خوشحال باشد او را عصبی می کرد. تاکسی بیرون یکی از گرانترین هتل‌های شهر ایستاد. مرد به دربان سلام کرد و در آن مکان کاملا راحت به نظر می رسید. آنها مستقیما به اتاق او رفتند، سویتی با منظره رودخانه. یک بطری شراب و احتمالاً یک نوع قدیمی را باز کرد و یک لیوان هم به ماریا تعارف کرد. ماریا او را در حال نوشیدن شراب تماشا می کرد. مرد ثروتمند و خوش‌قیافه‌ای مثل او از یک فاحشه چه می خواهد؟ مرد سکوت کرده بود و ماریا نیز حرفی نمی زد. دخترک با خود می اندیشید چه چیزی می تواند آن مرد جوان را خوشحال کند. می دانست که نباید شروع کننده باشد، ولی باید با مرد همراهی کند. زیرا به دست آوردن 1000 فرانک در یک شب کار ساده‌ای نبود. ترنس گفت ما زمان زیادی داریم. تمام وقت دنیا رو. اگه دوست داری میتونی شبو همینجا بخوابی. احساس ناامنی او بازگشت. این مرد اصلاً ترسیده به نظر نمی رسید و برخلاف سایر مشتریانش بسیار آرام صحبت می کرد. او می دانست چه می خواهد. طنین یک موسیقی عالی در فضا انباشته شد. همه چیز عالی بود. موسیقی، اتاق، لحظات. کت و شلوارش خوب دوخته شده بود. چمدانش گوشه‌ای بود، خیلی کوچک. انگار همیشه سبک سفر می کرد یا انگار فقط برای آن شب به ژنو آمده بود. ماریا جواب داد من برای خوابیدن به خونه میرم. مرد مقابل او کاملا تغییر کرد. نگاهی سرد به ماریا انداخت و در حالی که صندلی کنار میز تحریر را نشان میداد گفت
اونجا بشین. این یک دستور بود، یک دستور واقعی و ماریا اطاعت کرد و به طور عجیبی احساس هیجان کرد. درست بشین. کمرتو صاف بگیر، مثل یه زن با کلاس. اگه این کارو نکنی مجبور میشم شکنجت کنم. شکنجه، تنبیه، مشتری ویژه. در یک لحظه همه چیز را فهمید. 1000 فرانک را از کیفش بیرون آورد و روی میز گذاشت و در حالی که عمیقاً به آن چشمان سرد و آبی نگاه می کرد گفت: میدونم چی میخوای، ولی من اونو انجام نخواهم داد. به نظر می رسید مرد به حالت عادی خود بازگشته بود و می دید که او حقیقت را می گوید. بنابراین گفت: شراب تو بنوش. من تو رو مجبور به انجام کاری نمی کنم. اگه دوست داری یا میتونی کمی بیشتر بمون. اگر نه، اگه نمیخوای میتونی اینجا رو ترک کنی. این باعث شد حالش بهتر شود. من یه کار دارم. یه رئیسی هم دارم که از من محافظت میکنه و به من اعتماد داره. اگه بهش چیزی نگید ممنون میشم. ماریا این را بدون اشاره‌ای به التماس یا دلسوزی در صدایش گفت. ترنس نیز به حالت عادی بازگشته بود. نه جذابیت داشت و نه خشونت. برخلاف مشتریان دیگر به خوبی می‌دانست چه رفتاری باید داشته باشد. انگار از وضعیتی بحرانی خارج شده بود. از نمایشی که هنوز هنرپیشگان آن به صحنه نیامده بودند. خب به هم بگو ببینم دقیقاً از من چی میخوای؟ معلومه. درد، رنج و لذت فراوان. ماریا با خودش فکر کرد. درد و رنج با لذت هماهنگی نداره. ناامیدانه تصمیم گرفت بماند و کاری انجام بدهد. مرد دست ماریا را گرفت و او را به کنار پنجره برد. برج یک کلیسا در آن سو به چشم می‌خورد. ماریا به یاد آورد که هنگام قدم زدن در راه سانتیاگو همراه با رالف از کنار آن کلیسا عبور کرده است. این رودخونه، این دریاچه، این خونه ها و اون کلیسا رو می‌بینی؟ هر کدوم لااقل 500 سال قدمت دارن. نفسی تازه کرد و به شرح ماجرا پرداخت. خب همه چیز تقریباً 500 سال پیش یکسان بود، با این تفاوت که شهر متروک بود. بیماری عجیبی در سراسر اروپا شیوع پیدا کرده بود و هیچ کس نمیدونست چرا این همه مردم میمیرن. مردم اسم اونو بیماری سیاه گذاشتن، یا همون طاعون سیاه. یه بلای آسمانی از سوی خداوند برای کیفر گناهان بشر نازل شده بود. گروهی از مردم داوطلب شدند که به خاطر بشریت خودشونو قربانی کنند. بنابراین تصمیم گرفتن نوعی درد جسمانی رو تجربه کنند. اونا شروع به راه رفتن کردند. شب و روز روی اون پلها و در اون کوچه ها راه می رفتند و با شلاق و زنجیر به بدن خودشون می کوبیدند. به خداوند التماس می کردند، رنج می کشیدند و از اون آمرزش می طلبیدند. مدتی گذشت و اونها احساس کردند که اونطوری شکنجه شدن احساس آرامش و راحتی بیشتری نسبت به کار کردن، نان پختن و به حیوانات غذا دادن بهشون میبخشه. در نتیجه دردی هم احساس نمی کردن، بلکه لذت می بردن. لذت نجات دادن بشریت و بخشیدن گناهان اونها. اینجا بود که درد تبدیل شد به شادی. معنای زندگی لذت شد. نگاهش دوباره سرد شد. پولی را که ماریا روی میز گذاشته بود برداشت. 150 فرانک آن را جدا کرد و بقیه را در جیب گذاشت. نگران صاحب کلوب هم نباش. حق کمیسیون اونو من پرداخت میکنم. قولم میدم چیزی در این مورد بهش نگم. ماریا نگاهی به پولها انداخت. نه.
این شراب بود. مرد عرب در رستوران. زنی که لبخندی اندوهبار میزد. اطمینان به این که دیگر به آنجا باز نخواهد گشت. ترس از عشقی که در یک مرد متجلی میشد. نامه‌های نوشته شده به مادرش که یک زندگی پر از فرصت‌های شغلی را گوش زد می‌کرد. پسری که در کودکی از او مداد می‌خواست. مبارزه‌هایی که با خود کرده بود. گناه، کنجکاوی، پول، جستجوی محدودیت‌ها، موقعیت‌ها و فرصت‌هایی که از دست داده بود. دختری که در آنجا حضور داشت خود ماریا نبود. دیگر هدیه نمی‌داد. می‌خواست خود را قربانی کند. خود را اهدا می‌کرد. دیگه نمی‌ترسم. ادامه میدم. اگه لازمه منو به خاطر سرپیچی از فرمان شکنجه کن. من دروغ گفتم. خیانت کردم. با کسی که از من حمایت می‌کرد و به من عشق می‌ورزید اشتباه رفتار کردم. ماریا وارد بازی روح شده بود. ترنس با لحنی آرام و در عین حال تهدید کننده گفت: زانو بزن. ماریا اطاعت کرد. هرگز با او این گونه رفتار نشده بود و نمیدانست خوب است یا بد. فقط میخواست جلو برود. او به خاطر تمام کارهایی که در زندگیش انجام داده بود شایسته تحقیر بود. او وارد یک نقش میشد. تبدیل به یک آدم متفاوت میشد. زنی که اصلا نمیشناخت. تو مجازات خواهی شد. چون بیفایده هستی. چون قواعد رو بلد نیستی. چون هیچ چیزی درباره سکس، زندگی و عشق نمیدونی. ترنس در حین صحبت کردن به دو مرد کاملا متفاوت تبدیل شد. همانی که با خونسردی قوانین را برایش تعریف می کرد و آن کسی که حس بدبخت ترین موجود دنیا را به او می داد. میدونی چرا این کار رو می کنم؟ چون هیچ لذتی بالاتر از این نیست که کسی رو وارد دنیایی ناشناخته بکنی. باکرگی یک کسی رو میگیری. باکره بودن بدن اون نیست، بلکه روحشه. میدونی که چه میگم؟ او فهمید. امروز میتونی سوال کنی، ولی بعدن زمانی که پرده بالا بره و نمایش شروع بشه دیگه نمیتونی توقف کنی. چون اگه متوقف بشی نشون میدی که نتونستیم همدیگر رو درک کنیم. یادت باشه این یه نمایشه. باید تبدیل به شخصیتی بشی که هرگز جرأت نداشتی بهش فکر کنی. ولی به تدریج متوجه خواهی شد که این شخصیت خودتی. تا زمانی که به این درک نرسیدی باید وانمود کنی که میفهمی. باید تظاهر کنی. اگه نتونم درد رو تحمل کنم چی؟ دردی وجود نداره. یه احساسی وجود داره که به شادی و سپس به یک راز تبدیل میشه. بخشی از همون موسیقی معروف که میگه با من این رفتار رو نکن، منو اذیت میکنیه. فقط میتونی بگی بس کن، دیگه تحمل ندارم. برای اجتناب از خطر سرت رو پایین بنداز و به من نگاه نکن. ماریا در حالی که زانو زده بود سر را پایین انداخت و به زمین خیره شد. برای جلوگیری از خطرات احتمالی فقط 2 رمز بین ما وجود داره. اگه بگی زرد یعنی یکم آرومتر و اگه بگی قرمز یعنی این خشونت و شکنجه باید متوقف بشه. گفتی یکی از ما؟ بله، جای ما با هم عوض میشه. یکی بدون دیگری وجود نداره. در این صورت کسی متوجه نمیشه که تحقیر شده یا نه. هرچند تحقیر وجود نداره. سخنان وحشتناکی بود که از دنیایی ناشناخته می آمد. دنیایی پر از تاریکی، پر از لجن، پر از چرک و کثافت، پر از فساد.
با این حال ماریا می‌خواست ادامه بدهد. بدنش از شدت ترس و هیجان می‌لرزید. ترنس با لطافتی غیرمنتظره دستش را روی سر او گذاشت و موهایش را لمس کرد و گفت: تموم شد. از ماریا خواست که از جایش بلند شود. با لحنی که نه مهربانی خاصی در آن بود، نه با همان لحن پرخاشگرانه وحشیانه‌ای که قبلا نشان داده بود. ماریا که هنوز می‌لرزید کتش را پوشید. ترنس متوجه وضعیت او شد و گفت: قبل از رفتن یه سیگار بکش. ولی هنوز اتفاقی نیفتاده. اتفاق توی روح تو میفته، نیازی نیست. و دفعه بعدی که ما همدیگر رو ملاقات میکنیم تو آماده خواهی بود. امشب 1000 فرانک ارزشش رو داشت؟ مرد پاسخ نداد. او هم سیگاری روشن کرد و شراب را تمام کردند. به یک موسیقی عالی گوش دادند. سکوت را با هم تجربه کردند تا لحظه‌ای که چیزی بگویند. وقتی این کار تمام شد، ماریا از حرفهای خودش هم متعجب شد. من نمیفهمم چرا میخوام وارد این منجلاب بشم. 1000 فرانک؟ نه، دلیلش این نیست. فقط به خاطر پول نیست. ترنس از این پاسخ راضی به نظر می رسید. من هم همین احساس رو داشتم. مارک دوستات گفته که مهمترین تجربیاتی که یک انسان میتونه داشته باشه تجربیاتی که اونو به نهایت و مرز احساسات میرسونه. این تنها راهیه که میشه از زندگی درس گرفت، چون این کار نیاز به حد اکثر شهامت داره. وقتی رئیسی کارمندی رو تحقیر میکنه یا مردی همسرش رو تحقیر میکنه، فقط ترسوه یا داره از زندگی انتقام میگیره. اونا افرادی هستند که هرگز جرأت نکردن به اعماق روح خودشون نگاه کنن. هرگز سعی نکردن منشأش رو بدونن. میل به رها کردن جانور وحشی یا درک این موضوع که رابطه جنسی، درد و عشق و همه تجربیات افراطیه. تنها کسایی که اون مرزها رو میشناسن زندگی رو میشناسن. همه چیز فقط گذران زمان و تکرار همون کارها و پیر شدن و مردنه، بدون اینکه هیچ وقت بفهمیم که اینجا چی کار میکنیم. دوباره در خیابان، دوباره در سرما و دوباره آن میل به راه رفتن. آن مرد اشتباه میکرد. برای یافتن خدا لازم نبود شیاطین خود را بشناسید. او از کنار گروهی از دانش آموزان گذشت که از یک بار بیرون می آمدند. همه آنها شاد و کمی بیحال بودند. همگی خوش قیافه و سرشار از سلامتی بودند. به زودی دانشگاه را تمام می کردند و چیزی را شروع می کردند که مردم آن را زندگی واقعی می نامیدند. کار، ازدواج، بچه ها، تلویزیون، اندوه، پیری، حس از دست دادن خیلی از چیزها، ناامیدی، بیماری، ناتوانی، وابستگی به دیگران، تنهایی و مرگ. چه اتفاقی داشت می افتاد؟ او نیز به دنبال آرامشی بود که در آن زندگی واقعی خود را زندگی کند. مدت زمانی که در سوئیس بود در حال انجام کاری بود که هرگز در اندیشه هایش وجود نداشت. دوره سختی را می گذراند که دیگران نیز کم و بیش با آن مواجه می شدند. در این مرحله سخت او به کوپاکابانا رفت و آمد داشت. برای پول با مردان می رفت. بسته به مشتری نقش دختر بیگناه، زن مهلک و مادر فهمیده را بازی می کرد. این تنها یک شغل بود، کاری که در آن حرفه‌ای‌گری لازم بود. به خاطر پول، با کمترین علاقه و به خاطر ترس از عادت کردن با آن کار. 9 ماه از تسلط بر خود می گذشت. پیش از بازگشت به وطن به تدریج کشف می کرد که قادر به عاشق شدن است بدون اینکه در ازای آن چیزی طلب کند و یا بدون دلیل رنج ببرد. گویی زندگی این راه عجیب و غریب و کثیف را برای آموزش چیزی در مورد اسرار خودش، نور و تاریکیش انتخاب کرده بود.
از دفتر خاطرات ماریا در شب پس از اولین ملاقات او با ترنس. ترنس از مارکی دوساد نقل قول کرد که من جز کلمه سادیسم چیزی از اون نمیدونم. درسته که ما فقط زمانی همدیگر رو میشناسیم که با محدودیت‌های خودمون مواجه بشیم و مرزهای خودمون رو هم بشناسیم. این موضوع واقعیت داره، اما این اشتباهه، چون لازم نیست همه چیز رو درباره خودمون بدونیم. انسان‌ها فقط برای جستجوی خودشون ساخته نشدن، بلکه برای شخم زدن زمین، انتظار باران، کاشت گندم، درو کردن دانه و تهیه نان ساخته شدن. من 2 زن هستم. یکی میخواد تمام لذت، اشتیاق و ماجراجویی هایی که زندگی بهش میده رو داشته باشه. دیگری میخواد برده روزمرگی، زندگی خانوادگی و چیزهایی باشه که میشه براش برنامه ریزی کرد و به دستشون آورد. من همزمان هم یک زن خانه‌دار هستم، هم یک فاحشه. هر دوی ما توی بدن زندگی میکنیم و با همدیگه جنگ میکنیم. دنیای این 2 زن بازی با یک سری خطرات جدیه. یه رقص الهی هنگام ملاقات. ما 2 انرژی الهی هستیم، 2 جهان در حال برخورد. اگه این ملاقات با احترام انجام نشه و هوای همدیگر رو نداشته باشیم، یکی از این 2 دنیا دنیای دیگری رو ویران میکنه. او به اتاق نشیمن رالف هارت بازگشته بود با آتش، بطری شراب. 2 نفری روی زمین نشسته بودند و هر آنچه که شب قبل با مدیر اجرایی انگلیسی تجربه کرده بود فقط یک رویا یا یک کابوس بود که البته بسته به اینکه او چگونه با آن کنار می آید. احساس می کرد حالا که او یک بار دیگر به دنبال دلیل خود برای زندگی بود، یا بهتر است بگوییم به دنبال نوعی تسلیم مطلق بود که به وسیله آن شخص قلب خود را عرضه می کند و در ازای آن چیزی نمی خواهد. ماریا در انتظار این لحظه بسیار بزرگ بود. در انتظار رسیدن به چنین حالتی خیلی زجر کشیده و سرانجام کشف کرده بود که عشق واقعی هیچ ربطی به آنچه تصور می‌کرد ندارد. در واقع زنجیره رویدادهای ایجاد کننده عشق دخالتی در این امر نداشت. عاشق شدن، نامزدی، ازدواج، فرزند، انتظار، آشپزی، پارک در روزهای یکشنبه، انتظار بیشتر، پیری در کنار یکدیگر، پایان انتظار، بازنشستگی شوهر، بیماری و احساس این که برای با هم تجربه کردن آنچه می اندیشند بسیار دیر است. ماریا به مردی نگاه کرد که تصمیم گرفته بود خود را به او بسپارد و تصمیم گرفته بود هرگز احساسات خود را به او نشان ندهد. زیرا آنچه اکنون احساس می کرد بدور از هر شکل مشخصی بود. حتی شکل فیزیکی او راحت تر به نظر می رسید، گویی دوران جالبی از زندگیش را آغاز می کرد. رالف لبخند می زد و از سفر اخیر خود به مونیخ برای ملاقات با مدیر موزه مهمی به او می گفت. مدیر موزه از من پرسید که تابلو مربوط به چهره‌های ژنو تمام شده یا نه. بهش گفتم مدل اصلی نقاشی رو پیدا کردم. یک زن سرشار از نور. اما من نمیخوام در مورد خودم صحبت کنم. میخوام تو رو در آغوشم بگیرم. من میل شدیدی به تو دارم. میل، اشتیاق، میل. این نقطه شروع ماجرای آن عصر بود. احساسی که ماریا به خوبی میشناخت. به عنوان مثال شما میل را با تسلیم نکردن فوری موضوع بیدار می کنید. خب پس منو بخواه. این کاریه که ما در حال حاضر انجام میدیم. تو کمتر از 1 متر با من فاصله داری. تو به 1 کلوب شبونه رفتی. هزینه خدمات منو پرداخت کردی و میدونی که حق داری به من دست بزنی. ولی تو جرأت نداری به من نگاه کنی. به من نگاه کن و تصور کن که
شاید من نمیخوام تو به من نگاه کنی. پیش خودت تصور کن چه چیزی زیر لباس من پنهان شده. ماریا همیشه سر کار مشکی می پوشید و نمی توانست بفهمد چرا سایر دختران در کوپاکابانا سعی می کردند با لباسهای کوتاه و رنگهای شیک خود را تحریک‌آمیز به نظر برسانند. به نظر او برای مرد هیجان انگیزتر است که مانند هر زن دیگری که در دفتر، قطار یا خانه یکی از دوستان همسرش ملاقات می کند لباس بپوشند. رالف به او نگاه کرد. ماریا احساس کرد که او لباسهایش را در می آورد و از اینکه او را می خواستند لذت می برد. بدون هیچ تماسی، انگار در رستوران است یا در صف سینما ایستاده است. ماریا ادامه داد: ما در ایستگاه قطار هستیم. من کنار تو ایستادم و منتظر قطار هستم. اما تو منو نمیشناسی. چشمان من به طور اتفاقی با چشمان تو برخورد می کند و نگاهم را بر نمی گردانم. نمیدانی چه می خواهم بگویم. اگرچه تو مرد باهوشی هستی و قادر به دیدن نور در افراد دیگه هستی، اما اونقدر حساس نیستی که ببینی اون نور چه چیزی رو روشن میکنه. ماریا درباره تئاتر یاد گرفته بود. او میخواست چهره آن مدیر انگلیسی را هرچه سریعتر فراموش کند، اما او آنجا بود و تخیل او را راهنمایی میکرد. چشمای من به چشمای تو دوخته شده و ممکنه با خودم فکر کنم آیا اونو از جایی میشناسم؟ یا ممکنه حواسم پرت بشه یا ممکنه از ظاهر غیر دوستانت بترسم. شاید تو منو بشناسی و بنابراین من برای چند ثانیه بهت شک میکنم تا وقتی که مشخص بشه که آیا واقعا منو میشناسی یا این یه اشتباه و سوء تفاهمه. اما ممکنه ساده ترین چیز دنیا رو هم بخوام. پیدا کردن یک مرد. من ممکنه سعی کنم از یک رابطه عشقی ناخوشایند فرار کنم. ممکنه امیدوار باشم که انتقام خیانت اخیر خودم رو بگیرم و به دنبال یه غریبه به ایستگاه قطار رفته باشم. من ممکنه فقط برای یه شب فاحشه تو باشم تا در زندگی خسته کنندم کار متفاوتی انجام بدم. من حتی ممکنه یه فاحشه واقعی و در جستجوی کار باشم. سکوت کوتاهی برقرار شد. انگار حواس ماریا پرت شده و به فضای شب گذشته در هتل بازگشته بود. به تحقیر، به زرد، به قرمز و درد و مقدار زیادی لذت که با برخوردش روحش را به گونه‌ای سوزانده بود که اصلاً دوست نداشت. رالف متوجه شد و سعی کرد او را به ایستگاه قطار برگرداند. تو این ملاقات آیا تو هم به من تمایلی داری؟ من نمیدونم. ما حرف نمیزنیم. تو نمیدونی. او دوباره حواسش پرت می شود. ولی ایده تئاتر واقعاً بسیار مفید است. چون شخص واقعی را بیرون می کشد و بسیاری از افراد دروغینی که در درون ما زندگی می کنند را از خود دور می کند. واقعیت اینه که من به دوردست ها نگاه نمی کنم و شما نمیدونید که چه کاری باید انجام بدین. آیا باید نزدیک بشی؟ آیا شما رو از خودم میرونم؟ به نظرت به نگهبان زنگ میزنم؟ یا شاید باید منو به یه قهوه دعوت کنی؟ رالف هارت گفت: من در راه بازگشت از مونیخ هستم. و صدای او متفاوت به نظر می رسید. آنها واقعاً برای اولین بار ملاقات می کردند. من به مجموعه تابلوهایی در مورد شخصیت‌های سکسی فکر می کنم. ماسک هایی که مردم می پوشن و به خودشون می زنن تا هرگز یک برخورد واقعی رو تجربه نکنن. رالف از تئاتر و بازی خبر داشت. میلان گفته بود که او نیز یک مشتری خاص است.
زنگ خطر به صدا درآمد، اما ماریا به زمان نیاز داشت تا فکر کند. مدیر موزه به من گفت قراره که کار خودمو بر چه اساسی بنا کنم. گفتم در مورد زنایی که به اندازه کافی آزاد هستن که بتونن زندگی خودشونو با عشق ورزیدن به دست بیارن. اون گفت این کارو نمیکنه. ما به چنین زنایی فاحشه میگیم. گفتم خب اونا فاحشن. من میخوام تاریخ اونا رو مطالعه کنم و چیز روشنفکرانه تری بسازم. بیشتر به سلیقه خانواده‌هایی که از موزه شما بازدید میکنن. همه چیز مربوط به فرهنگه. معرفی فرهنگ به یک شکل مطلوب. مدیره میگفت اما رابطه جنسی دیگه یه تابو نیست. به قدری بیش از حد مورد بهره برداری قرار گرفته که تولید اثر جدید در این زمینه دشواره. من بهش گفتم میدونی میل جنسی از کجا میاد؟ اون گفت از غریزه. از غریزه ما. بله گفتم از روی غریزه ما، اما همه اینو میدونن. چگونه میتونین یه نمایشگاه زیبا بسازین اگه همه صحبت ما علمه؟ من میخوام در مورد اینکه انسان چگونه اون جاذبه رو توضیح میده به روشی که مثلا یه فیلسوف اونو توضیح میده صحبت کنم. ولی اون از من خواست که براش مثال بزنم. بهش گفتم اگه وقتی به قطار برگشتم زنی به من نگاه بکنه میرم باهاش صحبت میکنم. من میگم از اونجایی که ما با هم دیگه غریبه بودیم این آزادی رو داشتیم که هر کاری میخوایم انجام بدیم. تمام خیالات خودمون رو زندگی کنیم و بعدش هم برگردیم به خونمون. به همسر یا شوهرمون و دیگه هم همدیگه رو ملاقات نکنیم. و بعدش الان توی ایستگاه قطار من شما رو میبینم. ماجرای تو انقدر جالبه که انگار احساس منو میخواد بکشه. رالف هارت خندید و موافقت کرد. آنها یک بطری شراب را تمام کرده بودند و رالف برای آوردن به آشپزخانه رفت. ماریا نشسته بود و به آتش خیره شده بود و میدانست که قدم بعدی چیست، اما در عین حال از فضای دنج لذت می برد. مدیر اجرایی انگلیسی را فراموش می کرد و دوباره آن حس تسلیم را به دست می آورد. رالف هر دو لیوان را پر کرد. ماریا پرسید فقط از روی کنجکاوی میپرسم چطوری این داستان رو با مدیر موزه میخوایی تمومش کنی؟ از آنجایی که در جمع روشنفکر بودم از افلاطون نقل قول میکردم. به گفته اون در آغاز خلقت زن و مرد به این صورت نبودن که الان هستن. فقط یه دونه انسان بود، یه موجود بود که نسبتاً کوتاه قد بود. با بدن و گردن، اما سرش دو صورت داشت و به جهات مختلف نگاه میکرد. انگار دو موجود پشت به پشت چسبیده شده بودند با دو مجموعه اندام جنسی، 4 پا و 4 دست. خدایان یونان اما حسادت داشتند، زیرا این موجود با 4 بازو میتونست سخت‌تر کار کنه. با 2 چهرش همیشه هوشیار بود و نمیشد غافلگیرش کرد. و 4 پایش به این معنی بود که میتونست برای مدت طولانی بدون خستگی بایسته یا راه بره. حتی خطرناکترش این واقعیت بود که این موجود 2 تا مجموعه متفاوت از اندامهای جنسی داشت و بنابراین برای ادامه تولید مثل به هیچ کس دیگری نیاز نداشت. زئوس ارباب اعظم المپ گفتش که من نقشه‌ای دارم که این موجود فانی بخشی از قدرت خودش رو از دست بده. و اون موجود رو با صاعقه 2 نیم کرد و مرد و زن رو به وجود آورد. این امر به شدت جمعیت جهان رو افزایش داد و در عین حال ساکنان اونو سرگردان و ضعیف کرد، چون اکنون اونا باید نیمه گمشده خودشون رو جستجو می‌کردن و اونو در آغوش می‌گرفتن و در آن آغوش قدرت سابق خود رو پیدا می‌کردن. توانایی خودشون رو برای پرهیز از خیانت و استقامت برای راه رفتن طولانی مدت و تحمل کار سخت، اون قدرت گذشته خودشون رو به دست بیارن. اون آغوشی که در آن 2 تا بدن دوباره به هم میپیوندن تا دوباره یکی بشن، همون چیزیه که ما اونو سکس مینامیم. آیا این یه داستان واقعیه؟ به گفته فیلسوف یونانی افلاطون بله.
ماریا با شیفتگی به رالف مینگریست. تجربه شب گذشته کاملا به فراموشی سپرده شد. نقاش را سرشار از همان نوری میدید که او در ماریا دیده بود. آن نور در هنگام بیان آن داستان غریب نیز به چشم میخورد. چشمان نقاش میدرخشید، ولی برق هوس نبود، برق شادی بود. ممکنه لطفی به من بکنی؟ رالف گفت که میتواند هر چیزی را که میخواهد بپرسد. میتونی توضیح بدی که چرا پس از اینکه خدایان اون موجود 4 پا رو 2 قسمت کردن، بعضی از اون قسمت‌ها تصمیم گرفتن با این آغوش تجارت کنن؟ یه معامله تجاری که به جای افزایش انرژی مردم اونو کاهش میده. به جای بخشیدن ثروت و نیرو، شیره دیگران رو میمکه. منظور تو فاحشه‌گریه؟ بله. میتونی حدس بزنی که سکس از چه زمانی قداست خودش رو از دست داده؟ اگه دوست داری. اگرچه این چیزی نیست که من تا به حال به اون فکر کرده باشم و تا اونجا که من میدونم هیچ کس دیگه‌ای هم به اون فکر نکرده. شاید ادبیاتی در مورد این موضوع وجود نداشته باشه. ماریا دیگر نتوانست فشار را تحمل کند و پرسید: آیا تا به حال به فکر تو افتاده که زنا، مخصوصاً زنای فاحشه، قادر به عاشق شدن باشن؟ به نظرت اینا میتونن عاشق بشن؟ بله داره. همان روز اول به ذهنم رسید که در کافه نشسته بودیم و نور تو رو دیدم. بعد وقتی تصمیم گرفتم یه فنجان قهوه به تو پیشنهاد کنم، تصمیم گرفتم به همه چیز ایمان بیارم. حتی به احتمال اینکه تو منو به دنیایی که خیلی وقت پیش ترک کرده بودم برگردونی. حالا دیگر راه برگشتی نبود. ماریا معلم باید به کمک خودش بشتابد. در غیر این صورت او را میبوسید، او را در آغوش میگرفت و از او میخواست که هرگز ترکش نکند. بیایید به ایستگاه قطار برگردیم یا بهتره به این اتاق برگردیم. به روزی که برای نخستین بار به اینجا اومدیم و تو متوجه شدی که من حضور دارم و وجود دارم. هدیه‌ای به من دادی و این نخستین تلاش برای ورود به روح من بود. نمیدونستی که مورد استقبال قرار میگیری یا نه؟ همونطور که در داستان زیبات تعریف کردی، انسانها تقسیم شدن و حالا در جستجوی نیمه گم شده خود برای در آغوش گرفتن هستی، برای اینکه یکی بشن. این همون غریزه ما به حساب میاد و در عین حال دلیلی برای تحمل همه سختی‌ها و رنج‌هایی که در زمان جستجو پیش میاد. من میخوام به من نگاه کنی، اما میخوام مراقب باشی که من متوجه نشم. میل و اشتیاق اولیه مهمه، چون پنهانه، ممنوعه، مجاز نیست. نمیدونی به نیمه گمشده خودت نگاه میکنی یا نه، اونم نمیدونه. اما یه چیزی شما رو به هم نزدیک میکنه و شما باید باور کنید که درسته که شما 2 نفر، یعنی ما 2 نفر، نیمه گمشده همدیگه هستیم. من این حرفا رو از کجا میارم؟ دارم از ته قلبم ترسیمش میکنم، چون همیشه میخواستم اینطوری باشه. من این رویاها رو از رویای خودم به عنوان یک زن ترسیم و تجسم میکنم. سپس ماریا لباسش را از بند شانه کمی جدا کرد، به طوری که یک قسمت کوچک از نوک پستانش نمایان شد. میل و اشتیاق اون چیزی نیست که میبینی، بلکه اون چیزیه که تصور میکنی. رالف هارت به زنی با موهای تیره و لباسهای تیره نگاه میکرد که کف اتاق نشیمنش نشسته بود و پر از آرزوهای پوچ بود، مانند داشتن آتشی که در وسط تابستان میسوزد. بله، او دوست دارد تصور کند که آن لباسها چه چیزی را پنهان میکردند.
او می توانست اندازه سینه های ماریا را حدس بزند و می دانست که او واقعاً به ستیانی که پوشیده بود نیاز ندارد. اگرچه شاید مجبور بود برای کارش آن را بپوشد. سینه هایش نه بزرگ بود و نه کوچک. به سادگی مثل سینه های یک زن جوان بود. چشمان او چیزی را از بین نمی برد. اینجا چه کار می کرد؟ چرا او این رابطه پوچ و خطرناک را تشویق می کرد؟ در حالی که هیچ مشکلی برای یافتن زن مناسب نداشت. او ثروتمند، جوان، مشهور و خوشقیافه بود. او کارش را دوست داشت. عاشق زنانی بود که قبلاً با آنها ازدواج کرده بود. او دوست داشته شده بود و کسی بود که طبق همه قوانین و هنجارها باید می توانست با صدای بلند فریاد بزند که خوشحالم. اما او اینطور نبود. در حالی که بیشتر بشریت برای یک لقمه نان، سقفی بالای سر و شغلی که به آنها اجازه می دهد با عزت زندگی کنند دست و پا می زدند، رالف هارت همه اینها را داشت و این فقط باعث می شد که او احساس بدبختی بیشتری کند. بنابراین راهی جز تغییر در روش زندگی و ایجاد توازن در آن نداشت. 2 یا 3 روز پیش از خواب برخاسته، خورشید و باران را دیده و بدون اینکه برنامه‌ای داشته باشد خوشحال شده بود. غیر از آن در سایر روزهای زندگی جز خیال پردازی، احساس ناامیدی، تمایل به غلبه بر خود، سفر به آن سوی مرزها و تلاش برای آزمایش احساسات خود کاری نداشت. بقیه وجودش به رویاهای ناامید و تحقق نیافته تلف شده بود. میل به فراتر رفتن از خود، فراتر رفتن از محدودیت‌هایش. او عمر خود را صرف تلاش برای اثبات چیزی کرده بود، اما نمی‌دانست چه چیزی و چه کسی. رالف به زن زیبای روبروی خود نگاه کرد که با احتیاط لباس سیاه پوشیده بود. کسی که به طور اتفاقی او را ملاقات کرده بود. گرچه قبلا ماریا را در کلوپ شبانه دیده بود و فکر می کرد که او در جای خودش قرار نگرفته است. ماریا از او خواسته بود که او را تمنا کند و رالف شدیداً بسیار بیشتر از آن چیزی که تصورش را می کرد او را آرزو و تمنا می کرد. اما این سینه ها یا بدن ماریا نبودند، بلکه همکاری و مشارکت او بود. رالف می‌خواست دستهایش را دور ماریا بگذارد، او را در آغوش بگیرد و در سکوت بنشیند. به آتش خیره شود، شراب بنوشد، گهگاهی سیگار بکشد. این کافی بود. زندگی از همین چیزهای ساده تشکیل شده بود. از اینکه سالها به دنبال چیزی میگشت که خود هم نمیدانست چیست، خسته شده بود. هرچند چیزی را نمیدانست، ولی با این حال اگر این کار را میکرد، اگر او را لمس میکرد، همه چیز از دست میرفت. زیرا علیرغم نوری که در ماریا میدید، مطمئن نبود که او متوجه شده باشد که بودن در کنارش چقدر برای رالف خوب است. آیا حاضر بود پول زیادی پرداخت کند؟ بله. تا زمانی که لازم باشد برای تسخیر ماریا حاضر بود پول بپردازد. تا زمانی که بتواند با او در کنار ساحل بنشیند و از عشق صحبت کند و به سخنان او گوش دهد، پول ارزش زیادی نخواهد داشت. بهترین کار این بود که هیچ حرفی نزند، از خطر اجتناب کند و همه چیز را به دست زمان بسپارد. رالف هارت افکار آزاردهنده را از ذهن راند و دوباره روی بازی تازه‌ای که اختراع کرده بودند متمرکز شد. حق با آن زن بود. شراب، آتش و آن همراه و دوست برای نقاش کافی نبود. نوع دیگری از مستی لازم بود. نوع دیگری از آتش. ماریا یک لباس بنددار بدون آستین پوشیده بود که یکی از سینه‌هایش را کاملاً برهنه نشان می‌داد و رالف می‌توانست پوست او را ببیند. کمی سبزه بود، نه سفید. رالف با تمام وجود او را آرزو می‌کرد.
و به شدت به او تمایل پیدا کرده بود. ماریا متوجه تغییر حالت نگاه نقاش شد. از اینکه فهمید مورد توجه واقع شده است بسیار خوشحال شد و این او را بیش از هر چیز دیگری هیجان زده کرد. در تفکرات خود رالف را می‌خواست. من میخوام باهات عشق بازی کنم. میخوام ازدواج کنم. میخوام ارگاسم بشی. میخوام بچه منو داشته باشی. تعهد میخوام. نه، میل و اشتیاق احساسی کاملا آزاد بود. در هوا رها شده بود و این فکر او را شاد و خوشحال میکرد. احساس آزادی کامل میکرد. ارادهش برای تصاحب آنچه که نداشت قوی بود و همین کافی بود. آن احساس و اراده همه کارها را به پیش خواهد برد. کوهها را جابجا خواهد کرد و این افکار او را برانگیخت و خیس شد. میل و اشتیاق منشأ همه چیزهای دیگر بود. ترک کشورش، کشف دنیای جدید، یادگیری زبان فرانسه، غلبه بر تعصبات، رویای داشتن مزرعه و عشق ورزیدن بدون درخواست چیزی در ازای آن و احساس اینکه او یک زن است چون مردی به او نگاه می کند. ماریا با کندی حساب شده بند دیگر لباسش را از تنش جدا کرد و لباس روی بدنش سر خورد و پایین افتاد. سپس ستیانش را باز کرد. او آنجا بود، با قسمت بالایی بدنش و کاملا برهنه و فکر می‌کرد که آیا رالف الان روی او می‌پرد، او را لمس می‌کند، با او نرد عشق می‌بازد و یا آنقدر حساس است که صرفاً لذت جنسی و شهوت سکسی را در درون خودش فقط احساس کند. همه چیز در اطراف آنها شروع به تغییر کردند. همه صداها ناپدید شدند. آتش، نقاشی‌ها و کتاب‌ها به تدریج ناپدید شدند تا با نوعی حالت خلسه مانند جایگزین شوند که در آن فقط موضوع میل و هوس وجود دارد و هیچ چیز دیگری مهم نیست. رالف تکان نمی‌خورد. ماریا در ابتدا در چشمان او خجالت خاصی را احساس کرد، اما این حس مدت زیادی دوام نیاورد. رالف به ماریا نگاه می کرد و در عالم خیال با زبان او را نوازش می کرد. عشق بازی می کردند، عرق می ریختند، به هم می چسبیدند، لطافت و خشونت را در هم می آمیختند، با هم دیگر سر و صدا کرده و ناله می کردند. با این حال در دنیای واقعی آنها چیزی نگفتند. هیچ کدام از آنها حرکتی نکردند و این ماریا را بیشتر هیجان زده کرد، زیرا او نیز آزاد بود که به آنچه دوست دارد فکر کند. از او می‌خواست که به آرامی لمسش کند، پاهایش را باز می‌کرد. جلوی او داشت خود ارضایی می‌کرد و عاشقانه ترین و زشت ترین حرفها را می‌زد. انگار که یکی هستند. ماریا در ذهنش چندین ارگاسم داشت. همسایه ها را از خواب بیدار کرد. با گریه هایش تمام دنیا را بیدار کرد. این مرد او بود که به او لذت و شادی می بخشید. با او می توانست همان کسی باشد که واقعاً بود و می توانست با او صحبت کند. می توانست با او در مورد مشکلات جنسی خود صحبت کند و به او بگوید که چقدر دوست دارد تا آخر عمر با او بماند. شب، همه شب، برای بقیه روزهای هفته و برای بقیه عمرش. دانه‌های عرق روی پیشانی آنها ظاهر شد. از طریق ذهن به همدیگر گفتند که این از گرمای آتش است. اما زن و مرد هر دو در آن اتاق به حد مرز احساسات خودشان رسیده بودند و از همه تصورات ذهنی خودشان استفاده کرده بودند. لحظاتی جاودانه داشتند
ولی هر دو می دانستند که بیشتر از آن نباید پیش بروند. زیرا اگر یک قدم دیگر برمی داشتند، جادو توسط واقعیت از بین می رفت. چون پایانها همیشه سخت‌تر از شروع هستند، ماریا خیلی آهسته سوتین خود را پوشید و سینه‌هایش را پنهان کرد. کائنات به جای عادی خود برگشت. چیزهای اطراف دوباره ظاهر شدند. لباسی را که به کمرش افتاده بود بالا کشید، لبخند زد و خیلی آرام صورت رالف را لمس کرد. دست او را گرفت و روی گونه‌اش فشار داد، بدون آنکه بداند چه مدت باید آن را نگه دارد و یا چقدر محکم. می‌خواست به او بگوید که دوستش دارد، اما این همه چیز را خراب می‌کرد. ممکن است او را بترساند یا بدتر از آن ممکن است باعث شود که رالف بگوید که او نیز ماریا را دوست دارد. ماریا این را نمی‌خواست. آزادی عشق او به این بستگی داشت که چیزی نپرسد و هیچ انتظاری نداشته باشد. هر کسی که بتواند احساس کند می‌داند که ممکن است حتی قبل از اینکه طرف مقابل را لمس کند لذت را تجربه کند. کلمات، نگاه‌ها همه حاوی راز رقص هستند. کسی که احساس می‌کنه به خوبی می‌دونه بدون لمس کردن دیگری هم می‌تونه لذت ببره. حرف‌ها و نگاه‌ها می‌تونن رازها رو برملا کنن. حالا قطار از راه میرسه. هر کسی به راه خودش میره. امیدوارم بتونم تو رو توی این سفر همراهی کنم. سفر به کجا؟ رالف پاسخ داد. به ژنو برگردیم. کسی که میبیند مییابد. شخصی رو که همواره توی رویاهاش داشته رو پیدا میکنه. میدونه که بزرگترین لذت زندگی سکس نیست و این شهوت هرگز و هرگز نقطه آغاز یک سکس محسوب نمیشه. هر کسی که هوشیاره اونیو که همیشه آرزوش رو داشته رو پیدا میکنه و میدونه که قبل از اینکه سکس انجام بشه انرژی سکس که وارد عمل میشه. بزرگترین لذت سکس نیست، بلکه علاقه‌ایه که با اون سکس انجام میشه. وقتی شهوت و هوس زیاد باشه، سکس برای تکمیل اون رقص بهشون اضافه میشه، اما هرگز هدف اصلی نیست. تو مثل یه معلم از عشق صحبت میکنی. ماریا به صحبت ادامه داد، چون این دفاع او بود، روش او برای گفتن همه چیز بدون اینکه خودش را متعهد به چیزی کند. کسی که عاشق میشه همواره عشق رو توی سینه خودش داره، حتی وقتی که عشق در دسترسش نباشه. تماس بدنا آخرین قطره برای پرتر کردن یه لیوان پره. میتونه ساعتها در کنار معشوق بشین و روزها در کنار همدیگه بمونن. میتونن روزی رقص رو شروع کنن و روز بعد اونو به پایان برسونن. حتی میتونن هیچ وقت اونو خاتمه ندن برای لذت بیشتر. این کار هیچ ربطی به اون 11 دقیقه نداره. چی؟ دوست دارم. من هم دوست دارم. متاسفم، من نمیدونم چی میگم. من هم نمیدونم. بلند شد، رالف را بوسید و رفت. این بار او خودش درب ورودی را باز کرد، زیرا طبق خرافات برزیلی صاحب خانه فقط باید در اولین فرصتی که مهمان می رود در را باز کند. از دفتر خاطرات ماریا که صبح روز بعد نوشته شد. دیشب وقتی رالف هارت به من نگاه کرد، در رو باز کرد. انگار که یه دزده. اما وقتی رفت چیزی از من نگرفت. برعکس عطر گل روز رو پشت سرش گذاشت. دزد نبود. داماد بود که به دیدن من می اومد. هر انسانی آرزوی خودش رو تجربه میکنه.
این بخشی از گنجینه شخصی ماست و اگرچه به عنوان یک احساس میتونه مردم رو از خود دور کنه، اما به طور کلی کسایی رو که برای ما مهم هستن رو به همون نزدیکتر میکنه. این احساسیه که روح من انتخاب کرده و اونقدر شدیده که میتونه همه چیز و همه اطرافیانم رو هم آلوده بکنه. من هر روز واقعیتی رو انتخاب میکنم که قصد دارم با اون زندگی کنم. سعی میکنم فردی کوشا، کارآمد و حرفه‌ای باشم، ولی همیشه دلم میخواست امیال خودم رو نه به اجبار بلکه به دلخواه انتخاب کنم. نه برای کاستن از میزان تنهایی، بلکه به خاطر خوبی اون. بله، این خیلی خوبه. در کوپاکابانا به طور متوسط همیشه 38 زن حضور داشتند که مرتب به آنجا می آمدند. ولی از میان آنها تنها یک نفر دوست ماریا محسوب می شد و او هم کسی نبود جز زن فیلیپینی نیا. دوران حضور زنان در کوپاکابانا لااقل 3 ماه و حد اکثر 3 سال بود. تعدادی از آنها در این مدت یا پیشنهاد ازدواج دریافت می‌کردند یا نقش معشوقه ثابت را بر عهده می‌گرفتند و یا دیگر مشتریان را جذب نمی‌کردند که در این صورت میلان با ظرافت از آنها می‌خواست که جای دیگری کار پیدا بکنند. به همین دلیل مهم بود که به مشتریان یکدیگر احترام بگذارند و هرگز سعی نکنند مردانی را که همیشه به محض ورود به سراغ یک دختر خاص می رود را اغوا کنند. این از اصول مهمی بود که از طرف زنان رعایت می شد. خطراتی نیز در انتظار زنانی بود که بی احتیاطی می کردند. از جمله اینکه در حدود 1 هفته پیش دختری کلمبیایی یک تیغ ریش تراشی را روی لیوان نوشابه یکی از زنان اهل یوگسلاوی گذاشته و با آرامترین لحن ممکن به او گفته بود که اگر باز هم دعوت مردی را که مدیر بانک بود قبول کند و با او بیرون برود، چهره زن را با استفاده از تیغ تغییر خواهد داد. زن اهل یوگسلاوی نیز اعتراض کرده و گفته بود که حق نداشته و ندارد به مشتری کلاب که او را انتخاب کرده است پاسخ منفی بدهد. همان شب مدیر بانک به کوپاکابانا آمد. به زن کلمبیایی سلام کرد، اما به سمت میز زن یوگسلاوی رفت. آنها مشروب خوردند، رقصیدند و زن یوگسلاوی به زن کلمبیایی چشمکی زد که از نظر ماریا بسیار تحریک آمیز بود. انگار می گفت میبینی اون منو انتخاب کرد. اما آن چشمک حاوی ناگفته های زیادی بود. اون منو انتخاب کرد چون زیباتر هستم. چون هفته گذشته که باهاش رفتم اون خیلی لذت برد. چون من جوونم. دختر کلمبیایی واکنشی در آن لحظات نشان نداد، ولی 2 ساعت بعد که زن اهل یوگسلاوی از کار خودش برگشت، به کنار او رفت، تیغ را بیرون آورد و قسمتی از صورتش را در نزدیکی گردن برید. زخم زیاد عمیقی نبود، تنها به اندازه‌ای بود که نشانی بر جای بگذارد و موجب شود که آن زن تا آخر عمر ماجرا را از یاد نبرد. این امر منجر به دعوا میان آن 2 نفر شد. یکدیگر را کتک زدند و خون از سر و صورتشان جاری شد. مشتریان کوپاکابانا از ترس کلوب را ترک کردند و گریختند. مدتی بعد پلیس به آنجا آمد و شروع به تحقیق درباره علت وقوع نزاع کرد. دختر اهل یوگسلاوی بلافاصله ادعا کرد که صورتش به دلیل افتادن لیوانی از روی قفسه بریده است. البته هیچ قفسه‌ای در آن کلوب شبانه وجود نداشت. این قانونی نانوشته برای آن مکانها محسوب میشد که همواره در مواردی مشابه کسی حق ابراز واقعیتها را نداشته باشد و همه چیز باید در همان روی دوبرنه حل و فصل شود. از عشق تا مرگ. بدون دخالت پلیس و مقامات قضایی. در آنجا خودشان قانون را بر اساس آنچه اومرتا نامیده میشد اجرا می‌کردند. پلیس از این قانون نانوشته اومرتا آگاهی داشت. می‌فهمید که او دروغ می‌گوید، ولی دیگر اصراری برای ادامه بازپرسی‌ها نداشت. اگر می‌خواست او را دستگیر کند و تحویل دادگاه بدهد،
چاره‌ای جز نگهداری او در زندان نداشت و این امر مستلزم صرف هزینه هنگفتی بود که به دولت و مالیات دهندگان سوئیسی تحمیل می‌شد. میلان به خاطر دخالت سریع ماموران پلیس از آنها سپاسگزاری کرد و آن جریان را تنها نوعی سوء تفاهم و ترفند یکی از رقیبان نامید. صاحب کلوب شبانه به محض خروج افراد پلیس آن دو دختر را احضار کرد و از هر دو خواست آنجا را ترک کنند و دیگر باز نگردند، زیرا کوپاکابانا را مکانی خانوادگی و آبرومند توصیف می‌کرد، چیزی که درک آن برای ماریا مشکل بود و می‌گفت باید حرمت آن کلوب حفظ شود، چیزی که ماریا را بیشتر دچار شگفتی می‌کرد و اظهار می داشت چون نخستین قانون آنجا احترام گذاشتن به مشتریان است، نباید دعوا و نزاعی صورت گیرد. قانون دوم در کوپاکابانا یا سایر کلوب‌های شبانه روی دوبرنه رازداری کامل بود، درست مثل بانک‌های سوئیس. میلان اعتقاد داشت که حق انتخاب با مشتری است و کلوب نیز می‌تواند مشتریان خود را بر حسب اعتبار آنها انتخاب کند، درست مثل بانک‌های سوئیس که مشتریان خود را بر اساس میزان موجودی آنها در حساب‌هایشان انتخاب می‌کنند. البته عدم سوء پیشینه نیز یکی از ملاک‌های انتخاب به شمار می‌آمد. گاهی اوقات اشتباهاتی انجام می‌شد. چند مورد نادر از پرداخت نشدن دستمزد، تهدید یا تجاوز به دختران وجود داشت، اما در سالهای زیادی که او برای ایجاد و توسعه شهرت کلوب خود تلاش کرده بود، میلان به متخصصی در تشخیص اینکه چه کسی باید یا نباید دعوت شود تبدیل شده بود. هیچ یک از زنان دقیقاً نمی‌دانستند که این معیارها چیست، اما اغلب دیده بودند که به مردی خوش لباس گفته می شود که آن شب کلوب پر است، با وجود آنکه خالی بود و شب‌های بعد هم پر خواهد بود و بر نگردد. آنها همچنین مردانی را دیده بودند که لباسهای معمولی پوشیده بودند و میلان با شور و شوق به یک لیوان شامپاین دعوت می کرد. مالک کوپاکابانا از روی ظاهر قضاوت نمی کرد و همیشه حق با او بود. این یک رابطه کاری خوب بود و به نظر می رسید برای طرفین درگیر مناسب باشد. اکثر مشتریان متأهل بودند یا پست‌های مهمی در برخی از شرکت‌ها یا حتی در حکومت داشتند. برخی از زنانی که در آنجا کار می‌کردند متأهل بودند و بچه داشتند و به اجبار در جلساتی که در مدارس فرزندانشان برگزار می‌شد حضور می‌یافتند. ولی هیچ کدام از دو طرف معامله، یعنی نه خریدار و نه فروشنده، با خطر آبروریزی مواجه نمی‌شدند. این هم بر اساس قانون اومرتا بود. بین زنان در کوپاکابانا رفاقت وجود داشت، ولی دوستی نه. هیچ کس در مورد زندگی شخصی خود حرف نمی‌زد. حتی ماریا نیز نتوانسته بود در گفتگوهای معدود با همکارانش نشانی از تلخکامی، گناه و یا اندوه در آنها بیابد. تنها می‌دانست که همه آنها تسلیم محض هستند و البته در اغلب آنان نگاه‌های مصمم و مغرورانه را به خاطر رویاهایی که داشتند و اعتماد به نفسشان دیده بود. هر دختر تازه واردی یک هفته پس از استخدام حرفه‌ای تلقی می‌شد و آموزش‌های لازم را می‌دید. کمک به پایداری زندگی زناشویی مشتری، زیرا یک فاحشه حق نداشت تهدیدی برای ثبات خانواده‌ها به حساب آید. نپذیرفتن دعوت‌های خارج از ساعات کار، گوش دادن به اعترافات مشتریان بدون اظهار نظر زیاد، ناله کردن در لحظه اورگاسم. ماریا فهمید که همه این کار را انجام می دهند، اما روز اول به او گفته نشده بود، زیرا این یکی از حقه های تجارت بود. سلام دادن به پلیس در خیابان، تمدید اجازه کار، مراجعه مکرر به مراکز پزشکی و سرانجام توضیح اضافی ندادن در مورد جنبه‌های اخلاقی حرفه‌ای که به آن اشتغال داشتند. پیش از آن که آن نزاع صورت گیرد، ماریا همواره کتابی در دست داشت و به همین دلیل همه او را روشنفکر گروه می نامیدند.
همه می‌خواستند بدانند آیا کتاب‌هایی که می‌خواند عاشقانه است یا نه، ولی پس از تحقیق و تفحص و اطلاع از اینکه متن آنها چیزی جز توضیحات خشک و بدون جذابیت در مورد اقتصاد، روانشناسی و این اواخر مزرعه‌داری نیست، دیگر به سراغ او نرفتند و همین امر موجب شد که ماریا به راحتی به مطالعه بپردازد. ماریا به دلیل داشتن مشتریان ثابت و تقریباً زیاد و به دلیل مراجعه هر روز به کوپاکابانا، اعتماد میلان و همزمان حسادت همکاران را متوجه خود کرده بود. همکارانش معتقد بودند که آن دختر برزیلی بسیار طمعکار و مغرور است و به پول اهمیت زیادی می‌دهد. البته این آخری واقعیت نداشت. از آن گذشته مگر همه آنها به خاطر همین پول به آنجا نمی آمدند؟ به هر حال چنین حرفها و اظهاراتی هرگز کسی را نکشته. این سخنان بخشی از زندگی هر فرد موفقی بود و بهتر بود به آنها عادت کند، نه اینکه بگذارد خودش از هر دو هدفش منحرف شود. بازگشت به برزیل در تاریخ انتخابی و همچنین خرید مزرعه. رالف هارت از صبح تا شب در افکارش بود و برای اولین بار توانست با یک عشق غایب احساس خوشبختی کند. اگرچه او کمی پشیمان بود که به عشقش اعتراف کرده بود، بنابراین خطر از دست دادن همه چیز را به جان خرید. اما اگر در ازای آن چیزی نمیخواست، چه چیزی را از دست میداد؟ او به یاد آورد که وقتی میلان گفت که رالف یک مشتری خاص است یا بوده است، ضربان قلبش تندتر شد. یعنی چه؟ او احساس خیانت و حسادت میکرد. طبیعی بود که احساس حسادت کند. اگرچه زندگی به او آموخته بود که فکر این که میتوانی صاحب شخص دیگری شوی بی‌معنی است، هر کسی که معتقد است فقط خودش را فریب میدهد. با وجود این، او نمیتوانست جلوی خودش را از داشتن این احساس حسادت یا داشتن افکار بزرگ روشنفکرانه در مورد آن یا حتی تصور این که این دلیلی بر شکنندگی است بگیرد. قوی ترین عشق اینه که ظرافت داشته باشه. اگه عشق من واقعیه و تنها راهی برای سرگرمی، سپری کردن زمان توی این شهر و خودفریبی نیست، حتما میتونه بر حسادت‌ها پیروز بشه و از درد و رنج مفید و غیر مفید انسان کم کنه. درد و رنج مفید؟ بله، این هم بخشی از فرایند طبیعیه. یه ورزشکار این موضوع رو به خوبی میدونه. در مورد سایر انسان‌ها، هنگامی که اهدافی رو دنبال میکنن، باید آماده برای تحمل درد و رنج ناشی از اون هم باشن. البته این تحمل در ابتدا راحت به نظر نمیرسه، ولی با گذشت زمان و نزدیک شدن به اون اهداف، لحظه‌ای فرا میرسه که میتونن بدون درد و رنج به پیش برن و در آن هنگام احساس میکنن که تمرین و ممارستشون نتیجه مطلوب رو داده. مرحله خطرناک تمرکز آن درد در ذهن، دادن نام یک فرد به آن و حفظ ابدی آن در خاطرات است و خوشبختانه ماریا چنین موردی نداشت. با این حال گاهی در این نگرانی فرو می رفت که او کجاست؟ چرا به سراغش نمی آید؟ آیا تصور می کرد ماریا احمق است؟ آیا به دلیل تعریف کردن داستان ایستگاه قطار و میل سرکوب شده برای همیشه فرار کرده بود؟ آیا به دلیل اعتراف ماریا به عشق و دوست داشتن گریخته بود؟ آیا به منظور اجتناب از تبدیل این افکار به رنج ناراحت شده بود؟ ماریا تصمیم گرفت هرگاه افکار مثبتی در مورد رالف به ذهنش برسد، همچون شومینه و شراب، عقیده‌ای که دلش می‌خواست در مورد آن با نقاش به گفتگو بپردازد و یا اشتیاق به دانستن اینکه چه موقعی باز می‌گردد، بلافاصله همه کارهایش را کنار بگذارد، به سوی آسمان بنگرد، لبخند بزند، از زنده بودن خود و او سپاسگزاری کند و از اینکه از مردی که عاشق او شده است انتظار زیادی ندارد خوشحال باشد.
در عین حال تصمیم گرفت اگر در قلبش نشانه‌هایی از شکوه و شکایت به خاطر غیبت او یا به دلیل اشتباهاتی که کرده است احساس کند، به خود بگوید که این موضوع هرچند مهم است ولی ارزش دارد که همچنان به راهی که می رود ادامه بدهد. مطالعه می کرد و یا اگر در خیابان بود رویدادهای اطراف را مورد توجه قرار می داد. افراد، رنگها، صداها، به ویژه صداها، صدای گامهایش، صدای صفحات کتاب که ورق می‌زد، صدای اتومبیل‌ها و گفتگوها، تا سرانجام افکار ناراحت از ذهنش زدوده می‌شد. اگر 5 دقیقه بعد این افکار باز می‌گشت، باز هم به تکرار این روند می‌پرداخت تا برخوردی مهربانانه برای کنار زدن آنها از خود نشان داده باشد. یکی از تفکرات منفی احتمال دیدار دوباره رالف بود. با کوشش و ممارست فراوان موفق شد آن را نیز به تفکری مثبت تبدیل کند. زمانی که از این کشور برم، ژنو در ذهنم به صورت چهره مردی تجسم خواهد یافت که موهایی بلند و خارج از مه داره. لبخندی کودکانه میزنه و صداش خشنه. اگر سالها بعد کسی بپرسد محل زندگی دوران جوانیش چگونه بوده است، پاسخ خواهد داد بسیار زیبا و قادر به دوست داشتن و دوست داشته شدن. ماریا با خودش فکر می کرد. پس از تمام زمانی که با افرادی که به اینجا میان گذروندم، به این نتیجه رسیدم که سکس به عنوان نوعی دارو مورد استفاده قرار گرفته برای فرار از واقعیت، فراموش کردن مشکلات و آرامش. مثل همه داروها این هم یه عمل مضر و مخربه. اگه فردی بخواد مواد مخدر مصرف کنه، چه به شکل سکس یا هر چیز دیگری، این مشکل اونه. پیامدهای اعمال شده بسته به انتخابهایی که انجام میدن بهتر یا بدتر میشه. اما اگه در مورد پیشرفت در زندگی صحبت میکنیم، باید درک کنیم که به اندازه کافی خوب بودن با بهترین تفاوت زیادی داره. برخلاف اون چه مشتریای من فکر میکنن، نمیشه سکس رو در هر زمانی انجام داد. همه ما در درون خودمون یه ساعت داریم و برای عشق ورزی باید عقربه های هر 2 ساعت همزمان به 1 ساعت اشاره بکنن. هر روز این اتفاق نمیافته. اگه یه شخص دیگه رو دوست دارین، برای اینکه احساس خوبی داشته باشید به سکس وابسته نیستین. 2 نفری که با هم زندگی میکنن و همدیگر رو دوست دارن، باید عقربه های ساعت خودشون رو با صبر و استقامت بازی و نمایش تنظیم کنن تا زمانی که بفهمن عشق ورزی فراتر از یه برخورد و یک آغوش تناسلیه. همه چی مهمه. اگه به شدت زندگی بکنین، همیشه لذت رو تجربه میکنین و نیازی به رابطه جنسی و سکس احساس نمیکنین. وقتی که سکس دارید، این از حس فراوانیه. زیرا یه جورایی میشه گفت که لیوان شراب اونقدر پره که به طور طبیعی سرریز میشه. چون اجتناب ناپذیره. چون شما به ندای زندگی پاسخ میدین. چون در اون لحظه و فقط تو اون لحظه به خودتون اجازه دادین که کنترل خودتون از دست بدین. من تازه مطالبی که نوشتم رو دوباره خوندم. غم خوب. من خیلی روشن فکر میشم. خب دوستان گل، یک قسمت دیگه از رمان 11 دقیقه نوشته پائولو کوئیلو هم اینجا به پایان رسید. از اینکه با من لیلی توی کانال رادیو شبانه همراه بودین از شما سپاسگزارم. رادیو شبانه جایی است برای شنیدن صدای همه شما.